خودم بهش میگم عیاشی حلال. یعنی برام واقعا خوشایندی داره هر کاری که برای کارگاه میکنم. من فکر میکنم که تغییر اجتماعی تو مملکت ما اگر که عوامل مختلفی برشون اثر بگذارن، پادکست ها درش سهم دارن. انتخابم هیچ وقت این نبوده که به مثابه یک رسانه عمل کنم. یعنی چی به مثابه رسانه عمل کردن؟ ما خواه رسانه هستیم. نه. من فکر میکنم چپ هرگز نفهمید. حالا من چی از چپ میدونم یه بحثیه. اگر که من بیام یه پادکستی بسازم که میهمانم بگه بله چپ هرگز نفهمید، اون بیشتر لایک میخوره. 100%. ولی اگر که میهمانم بیاد بگه که آره حکومت‌های مبتنی بر ایدئولوژی مارکسیستی همه شکست خوردن، ولی این به معنای این نیست که ادبیاتش به تمامی غیر قابل اتکاست، انتخاب مخاطب میشه هجوم و حمله و نشنیدنش. منبر مدرنه، طرف داره استفاده میکنه که صرفاً بالای منبر بره. متاسفانه داری میبینی یک سری هم حالت کالت برای خودشون درست کردن. فن داشتن به نظر من امر نامطلوبیه. وای بر حال اویی که من از او نیم سانت بالاتر باشم. انتخاب من از دقایق موضوعی که نمیتونم روش تغییری ایجاد بدم و خیلی هم باهاش ور نرم. آدم ها انگار ترجیحشون اینه که با ایده های قطعی مواجه بشن تا با پرسش هایی. تکبیر. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم ما در کوزی کورنر به دنبال بین‌المللی کردن این پروژه هستیم. ما رو با پیشنهاد دادن به کسانی که فکر میکنید میتونه این محتوا براشون مفید و جالب باشه تو این مسیر حمایت کنید. بریم ببینیم با میلاد در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم، بعد از اون میبینمت. چطوری میلاد؟ من خیلی خوبم. شما چطوری؟ من خوبم قربونت. دمت گرم که دعوت من قبول کردی به کوزی کورنر اومدی. قربونت برم. خیلی ممنون که از من خواستی بیام و ان شاءالله که هفته به درد بخور بزنیم. 100%. دغدغه‌ام بود که بیای با هم بشینیم صحبت کنیم، ببینم که اصلا چرا رفتی سمت این که کارگاه رو راه اندازی کنی. من فکر کنم کارگاه دومین تلاش من برای پادکست ساختنه. از خیلی قبلترش پادکست شنو بودم و اولین باری که به شکل خیلی جدی دیگه فکر کردم که دلم می‌خواد این کار رو کنم، پادکست درست کردم به اسم هنرستان. گفتگو محور بود. نه، کاری که اون توی هنرستان می‌خواستم بکنم روایت ساده سازی شده تاریخ هنر بود. در واقع 2 تا منبع گذاشتم جلو دستم و پیش‌فرض بود که کاری نداره دیگه، میخونی و یه چیزی از توش در میاری و مینویسی و روایتش می‌کنی. خیلی سخت‌تر از اون مفروضم بود دیگه. هم مبحث عجیب و غریب و عریض و طویلیه، هم من بی‌سواد و کم بضاعت بودم و هستم در اون حوزه. ولی به شکل عجیبی اون 2 تا اپیزودم شد، یعنی گرفت به اقتضای اون ظرف زمان و استطاعت من. کی منتشر کردی؟ فکر کنم سال 98 یا اوایل 99 توی کرونا بود. خاطرم هست که در اوج ترکیدن مثلا پادکست فارسی. یعنی من روی اون ترند شروع کردم. بعد دیدم که نه خیلی کار دشوار، یعنی پری پروداکشنش، پیش تولیدش از عهده من خارجه و موضوعی هم بود که من سوادشو نداشتم. توی همون اثنا بود که فکر کردم میخوام در حوزه مسیر شغلی بیام یه پادکستی بسازم. حالا یه قصه مفصلی داره که چرا این حوزه. نسخه خلاصش میشه این که نبود گزینه دیگری که متمرکز باشه بر منابع انسانی، بر فضای HR و منم فکر میکردم که توی اون حوزه احتمالاً ساخت یک گفتگو برام ساده تره، پدید آوردن یک محتوا امر میسرتریه و با همین بازی هم شروع شد. یعنی فکر کنم 10-15 اپیزود اول من توی کارگاه متمرکز بود بر مسئله مسیر شغلی. ایده کارگاه این بود که در هر اپیزود میهمانی داشته باشم از یک شغل و حرفه و متمرکز بر این که تجربه زیسته اون آدم در اون حرفه چیه. یعنی فهرست طول و طویلی هم داشتم از انواع مشاغل و حرفه‌ها و در سطوح مختلف که این ایده بعد از مثلا 7-8 اپیزود شکست خورد. یعنی چی شکسته؟ ببین اولا که دیگه بهم خوش نمیگذشت، یعنی احساس کردم که حرفا تکراری شده بود. خوش نگذشتن قبل از تکراری شدم. احساس کردم که برام خیلی جالب نیست راستش رو بخوام مثلا با یک مدیر مالی بشینم ببینم که تو چیکار می‌کنی. مسئله من نبود. با اینکه کماکان فکر می‌کنم این پادکست خیلی میتونه مؤثر باشه، چیز به درد بخوری میتونه باشه و کما اینکه بعد از 4-5 سال هنوز اون اپیزودها داره شنیده میشه، یه جایی ریفرنس میدم بهش و اینا، ولی برای من دیگه جالب، جذاب و خوشایند نبود. دو اینکه همین چیزی که تو گفتی، یعنی احساس کردم که
ایده از اینجایی میومد که خب تو همین الان سرچ بکنی مثلا حسابداری، پی آر، مارکتینگ، یه عالمه کانتنت متنی هست توی وب به فارسی و انگلیسی، ولی تو میدونی منم میدونم که در عمل داره کارها و اتفاقهای دیگری میفته توی اون حرفه، توی اون شو، و الزاما اون چیزی که روایت میشه و اون چیزی که میشه توی اینترنت پیدا کرد با اون زیست آدم‌ها در اون حرفه یکسان نیست. ولی آدم‌ها رو که میشوندی پشت میکروفون انگار همون متنا رو ترجیح میدادن بازگو کنن، نه اینکه بخوان خلاف واقع بگن. انگار این مدیومه خیلی، یا من شاید نتونستم اون حقیقت در واقع جاریه در اون حرفه رو در گفتگوی با آدم‌ها بکشم بیرون، احسا کنم. در نهایت اون هم دیگه بهم خوش نگذشت و اونم ادامهش ندادم و یه خورده بازیه رو بزرگتر کردم. گفتم که خب حالا مسئله این که فقط آدما توی حرفشون دارن چیکار میکنن رو بگذاریم کنار، ببینیم کلا تو بیزینس چه خبره. از منظر مارکتینگ با موضوع برخورد کردم، منظر ارتباطات، منظر پی آر و غیره، و جای شما خالی. باز از یه جای بعد احساس کردم که اونم دیگه بهم خیلی خوش نمیگذره. این گفتگو در ساحت کسب و کار هم برام خیلی امر دلچسبی نبود دیگه. کم کمک هی دامنه گپ و گفتام وسیع‌تر شد و رسید به اون چیزی که الان هست. چون دو مدل رو تجربه کردی، یعنی هم کار سردبیری که بری محتوا رو آماده کنی و بعد بیای ارائه بدی، و هم گفتگو محور. برام بگو تفاوتش از چه جنسه؟ ببین تولید گفتگو محور به مراتب ساده تره. یک تجربه دیگری هم من داشتم بین این دوتا. پادکست اسلوب رو من با بهامین با هم دیگه کوهاست بودیم و یک همکار پژوهشگر هم داشتیم. یعنی این شکلی بود که موضوع انتخاب میشه، اون دوستمون میرفت روی اون موضوع پژوهش میکرد، پژوهش به معنای واقع کلمه، و یک حجم مبسوطی متن به ما میداد. ما اون متن رو دوباره میخوندیم، حلاجی میکردیم، دوباره باز نویسی میشد و یک نسخه‌ای برای روایت از توش در میاد. کار گرونی بود، هم به لحاظ زمانی و هم به لحاظ تومانی ریالی که داشتیم صرف میکردیم. و سر اونم من راستش بخوام بگم که اونم کار من نیست، یعنی اونم امر دشواری. لذا از این منظر میتونم بگم که من دو نوع مواجهه داشتم، هم انفرادی و هم به نوعی تیمی. چیزی که بهش رسیدم اینه که پادکست مبتنی بر متن، یعنی یک چیزی که تو یک پژوهشی کردی، یک تأملی کردی، یک چیزی رو نگاشتی و حالا اون رو یا میخوای عیناً روایت کنی یا یک گرته‌ای از اون برداری رو پشت میکروفون بگی، خیلی کار گرونیه، خیلی کار دشواریه. گرون یعنی زمان زیادی رو تو باید صرفش بکنی. حالا خدا نکنه یک کوچولو مثلا کمالگرایی هم که به نظرم تو ذات این نوع از خلق محتوا هم به نظر پدید میاد، ولی کار گفتگو محور حداقل برای من به شدت امر آسونیه. یعنی من حداقل آسون گرفتمش. میشینم با حسین، با یک دوستی در مورد موضوعی حرف میزنم. حالا از یه جای بعد یه خورده دست و پامم جمع کردم. یعنی قبل‌تر حتی شاید موضوع رو هم با هم دیگه دابل چک نمی‌کردیم. من با مهمونم میشستیم و هر سمتی که باد ما رو میبرد ما هم میغلطیدیم. الان نه، یک کوچولو حداقل محورهای گفتگو رو مشخص می‌کنی، ولی صادقانه باید بگم هیچ شکلی از پری پروداکشن من ندارم. هیچ شکلی از پیش تولید که بخوام سوالی رو عینی مشخص بکنم، بخوام هماهنگی الزام با میهمان داشته باشم و ندارم. لذا برام تولیدش آسان‌تره. ولی یک دوتا مسئله داره. یکی این که واقعا جهان ناشناخته است دیگه. یعنی الزاما من با اون میهمان که عقبه تعاملی نداشتم الزاما، حالا بعضا هم ممکنه داشته باشه، اینکه توی اون فضا چه کیفیتی ساخته میشه و چقدر اون محتوا به واقع محتوای اثر بخش و به درد بخور و مفید و موثری میشه تا انجام نشه خیلی تو نمیتونی به فراخور رزومه میهمان، به فراخور عقبش پیش بینی کنی. حداقل من تا الان نتونستم. تو صحبتت اشاره داشتی که دیگه برام جذاب نبود توی یه حوزه پیش رفتن. هی شروع کردم سویچ کردن. اول تمرکزم رو منابع انسانی بود، کار بود، بعد رفتم سمت کسب و کار، توسعه کسب و کار، و الان آزادتر دارم عمل میکنم. خاطرت هست توی اون بازه زمانی چه چیزی تو رو داشته قلقلک میداده که این موضوع رو پیگیری کنی؟ آیا نگاهت مثلا به ترند روز بوده، نیاز بازار بوده، یا از یک جنس دیگه‌ای داشتی مواجهه با خود انتخاب کیوریت کردن محتوا می داشتی؟ به مواجهه ترندی هم داشتم. یعنی یک موضوعی در لحظه در جامعه مسئله شده، برای من هم موضوعیت یافته و سعی کردم مهمان مناسبی رو پیدا بکنم و در موردش گپ بزنم. ولی روند و رویه هم نبوده صادقانه. یعنی شاید بگم در این 170 و اندی اپیزود شاید مثلا 5-6 تا اپیزود و گفتگو این نقطه عزیمت رو داشتن، این مبدأ رو داشتن. عمدتاً مسئله مندی خودم بوده راستش. یعنی اگر که در مورد یک موضوعی قرار بوده مثلا با تو حرف بزنم، یا تو باید برام آدم جالبی باشی که دعوتت کنم،
یا یک موضوعی باشه که اون موضوع برام جذابیت داشته باشه و حسین رو آدم مناسبی بدونم که روی اون موضوع بخوام باهاش حرف بزنم. به نظر خودم این ایراد کارگاه ها که خیلی وابسته به منه. من اینجا توی نه ایراد نیستش اتفاقا. ببین من میخوام ایراد برش دارم به واسطه اینکه میگی؟ ببین به هر حال من الان مخاطب دارم دیگه، یعنی یک سری آدم دارن کارگاه رو میبینن، میشنون و این آدم‌ها رو با اون چیزایی که تو فضای مارکتینگ و تو ادبیات اون عرصه ما تمرین کردیم، باید تو بتونی پرسوناهایی تو دلشون حساب کنی، تشخیص بدی و ببینی که اونا چه محتوایی میخوان و سعی بکنی قدری تا حدودی نزدیک بکنی تولید خودتو به خواست و مطلوب اونها. من احساس میکنم صادقانه خیلی کم توجه بودم به خواست مخاطبم، یعنی ترجیح او، انتظار او و مطلوب او رو در اولویتی به مراتب پایین‌تر از خواست و ترجیح خودم قرار دادم. در واقع میلاد انگار که تا یه جایی از زمان و کماکان نقش مخاطب بودگیش پررنگتر از تولید کنندگیشه. من گفتگویی رو میسازم که خودم دلم میخواد بشنومش، ولی آیا الزاماً اون گفتگوه مثلا برای حسین جذابه؟ نمیدونم. خیلی هم پیش نرفتم که پاسخ این سوال رو پیدا بکنم. یه فهمی دارم اما میگم که خب آدم‌ها دارن میبینن، دارن میشنون، دارن شیر میکنن، دارن نظر میدن، یه اینسایتی بهم میده. ولی خیلی جاها هم این پوینتر رو میگیرم که خیلی تو داری خارج میشی از یه ریلی که میتونستی داشته باشی و ریلی که تو تعریفش نکرد. و البته این فهمه یه بخشش هم از محل بازخورد خود همون آدماست که دارن کارگاه رو مصرف میکنن دیگه. من حالا با توجه به این نکته‌ای که گفتی زاویه دید خودم دارم بهش نگاه میکنم، در موردش میخوام صحبت کنم. من اگر یک موضوعی قلقلکم نده، کنجکاوی منو بر نانگیزه، من نمیتونم دیالوگ واقعی عمیق با مهمونم برقرار کنم. اگر موضوعی باشه که دغدغه من نباشه نمیتونم اصلا تاب بیارمه. ببین من اتفاقا در مورد کوزی کورنرم این فرض رو دارم که تو هم خیلی شخص محور داری مواجهه میکنی در گفتگوهات. منتها از کلیدواژه قلقلک بخوام استفاده بکنم، تو جاهایی که داره قلقلک میشه انگار با هم دیگه همگرایی بیشتری دارن. یعنی اگر که یکی از من پرسه کوزی کورنر چیه، میگم یه پادکست گفتگو محور غیر رسمیه که حول مسئله خلاقیت داره ور میره حسین با آدم، با مهمانها، با موضوعاتش، حالا هر باری از یک منظری. اگر که میهمانش موزیسینه سعی میکنه مثال و مستاخهاش رو از اون عرصه بیاره، اگر دیزاینر از اون فضا در واقع با هم و این استراکچر یک بوردری به تو داده. آره. خب و اتفاقا من تصورم این نیست که بوردر داشتن اینجا قراره که تو رو محدود بکنه. اینجا اتفاقا داره به تو یه نور داره میتابونه به تو، میدونی، داره به تو یه رودمپی میده. من توی کارگاه این رو عامدانه نداشتم و ندارم، یعنی اساسا نه پیوندی بین گفتگوهای من الزاماً وجود داره. یه وقتایی پل‌های ایجاد میشه بیانش میکنم و نه حتی سیر روایی مشخصی داره. یعنی بخوام محرز به شما بگم، میهمان اپیزود آخر ما با هم دیگه در مورد اخلاق در فضای کسب و کار حرف زدیم، یعنی یک خوانش فلسفی داشتیم از اخلاق در عرصه کسب و کار. اپیزود قبلی مثلا در حوزه چی بوده؟ در حوزه مثلا فاند کردن یک کسب و کار بود. حالا شاید کلیدواژه کسب و کار اینجا مشابه باشه. مثلا اپیزود بعدیم با یک متخصصی در حوزه زیبایی شناسی ما داریم حرف میزنیم. موضوع چیه اونجا؟ دغدغه اصلی چیه؟ زیبایی چیست؟ تصادفاً یه پیوندهایی شاید تو بین این ستایی که الان منتشر شده و قرار منتشر بشه پیدا بکنی، ولی واقعیتش اینه که این پیوندا تو ذهن منه. اون کلیدواژه تو که خلاقیته اگر که درست باشه هستی از اول داریم کامیونیکیتش می‌کنیم دیگه. آفرین. ببین تو همین توضیح تو چند تا کلیدینگ داری کامیونیکیت می‌کنی، یکی اینکه سری در واقع بوردرها داری، یعنی یک شابلونی انیوی وجود دارد. من عامدانه اینو نداشتم، نگذاشتم هیچ وقت. حالا چرا نذاشتم؟ داشتی تو، اما توی صحبتت داشتی گفتی دغدغه من این بودش که آدما ببینن بخوان یه کاری رو راه بندازن یا یه عنوان شغلی رو برن سمتش. در ابتدا بود آره. در نقطه آغاز همین بود. یعنی توی لحظه شوره تو هم برای خودت انتخاب کرده بودی که من دوست دارم ولی توی خیلی این زود حوزه ازش گذر کردم. یعنی اونچه که امروز من بخوام کارگاه رو معرفی بکنم هیچ کلیدواژه از نسخه آغازینش درش نیست جز اسمش. بعد چند وقت ببین تو اولی گفتی که مثلا بعد 7-8 اپیزود دیگه میلی نداشتی رفتی سمت اینکه روی کسب و کار متمرکز بشی. که مثلا کارگاه رو من میتونم به 4 دوره تقسیم کنم. دوره اول که همون دوره مسیر شغلی بود
یعنی ذیل فضای کسب و کار یک نیچ مارکت. یعنی اتفاقا میخوام بگم تو دیفاین کردن و استابلیش کردنش سعی کردم از اون چیزایی که تو فضای کسب و کار یاد گرفته بودم اینجا استفاده کنم. میدونی یعنی یه نیچ مارکتی، یک گوشه‌ای رو انتخاب بکنم که احساس میکنم مخاطب داره، هم من بلدشم، هم احتمالاً میتونه کار کنه. راند اول بود. دوره دوم دوره‌ای بود که عرصه شد عرصه کسب و کار. یعنی شد پادکستی که در حوزه کسب و کار، که شاید مثلا بگم تا یک سالی، یعنی تا پیش از جنبش مهسا این بود رویه کارگاه. تا جایی که الان تو خاطرم میاد مثلا توی 30-40 اپیزود اول موضوعی خارج از حوزه و عرصه کسب و کار نداشتم، مهمانی غیر کسب و کاری نداشتم. از یک جایی احساس کردم که یعنی راند سوم حوزه‌ای زمانی بود که من فضای ادبیات رو هم درگیر کردم، یعنی گفتگوهای حول کتاب با نویسندگان و پدیدآورندگان، حالا ناشران. رو توی اون گفتگوها البته رگ و ریشه اقتصاد همواره بود، یعنی اون بود کسب و کاری اون فعالیت هم بود، ولی روح گفتگو مبتنی بر اون نبود. و اون دوره هم خیلی زود به دوره کنونی پیوست که عرصه علوم انسانی وارد کارگاه شد. یعنی امروز من اگر که بخوام بگم کارگاه چیه، توی هر بازه زمانی که داری مرزه رو میذاری میتونم بدونم چه اتفاق شخصی تو زندگیت افتاده، چه چیزی رو تجربه کردی؟ اینجوری خودم بهش فکر نکردم، ولی مثلا بیگ ایونتی نبوده که بگم به فراخور این تغییر در کارگاه این وضعیت پدید آمده. میدونی یعنی هیچ قرابت زمانی حداقل تو ذهنم نمیاد، رخدادی نبوده که بگم اون بر این اثر گذاشته. بهش خودم فکر کردم که چی شد. چیزی که بهش رسیدم این بود، همون واقعا کلیدواژه خوش نگذشتن بود. یعنی مثلا چه میدونم روزی که من از مهراب فردوسی دعوت کردم که بیاد توی کارگاه، خب من تا قبل از اون اصلا در مورد کتاب حرف نزده بودم. اصلا علت دعوت این بود که من دوست داشتم اون کاره رو بکنم. دوست داشتم که با آدم‌ها با یک نویسنده حرف بزنم. و حالا معاصر همون روزها من کتاب خانم فردوسی رو خونده بودم و احساس کردم که چه کار باحالیه، چه کتاب متفاوتی از جریان نشر ما. بعد یادم که اون روزها داشتم به این فکر می‌کردم که یه پادکست موازی بسازم، مثلا کارگاه کتاب درست بکنم. بعد دیدم نه، واقعا اصلا در خودم نمی‌بینم که بخوام چند تا پروژه. فکر کنم تنها باری که من در کارگاه توضیحی درباره کارگاه دادم سر همون اپیزود بود. و حتی توی اون بره یک نظمی هم داشتم، مثلا هر 3 اپیزود یه بار یه اپیزود کتابی داشتم، مثلا 5-6 تا اپیزودم این شکلی در بود. آره رخدادی اتفاق نیفتاده بگم، بیشتر میل بوده، بیشتر ترجیح شخصی بوده در لحظه. آیا تو بازه ممکنه این برداشت رو کردی که الان مخاطب به خاطر من داره میاد کارگاه رو میبینه و میشنوه و بذار ماجراجویی جدید رو هم بهش اضافه کنم ببینم فیدبکش چجوریه، بازخوردی میده نمیده؟ راستش نه، یعنی خیلی به من 3-4-5 ماه که تازه فهمیدم که ببین باید یه کوچولو هم حواست به مخاطب باشه. خب حواست هست چجوری؟ خیلی نمودی نداره، فقط یعنی مثلا از چه میدونم مخاطب میخوای مهمون معرفی کنن، موضوع بدن بهت. نمیدونم این خبر خوبیه یا خبر بدیه برای کارگاه که من آگاهم که اگر اپیزودی با یک صاحب کسب و کاری داشته باشم اون اپیزود موفقی میشه. موفقیت با معیارهای مرسوم، تعداد دیده شدن و شنیده شدن ولی خیلی وقعی به این نمینهم. یعنی با اینکه آگاهم که این گفتگو رو اگر که داشته باشم، و اتفاقا برای من توی اون فضا هم دعوت کردن آدم‌های شاخص خیلی ساده تره. شاخص اینجا یعنی حرف درستی برای گفتن داشته باشه. هم دسترسی‌های بیشتری دارم، هم اتفاقا کارگاه رو کماکان پادکستی کسب و کاری میشناسن و معرفی میکنن. ولی مبنام اگر که مهمانی از ساعت کسب و کار دارم، باز ترجیح خود منه. یعنی با پویا هم که حرف زدم، خب با پویا در مورد این تا موضوع دیگه هم میتونستم حرف بزنم، ولی روی اون موضوع ترجیح هم بود که گفتگو بکنم که الزاماً پر مخاطب ترین موضوع ممکنه روی میز هم وجود نبود. میدونی چی میگم؟ ما این پرونده‌ای که تمرکز روی برنامه‌های گفتگو محوری داریم تولید می‌کنیم، کار مهمی از دید من داریم انجام میدیم. توی یه جامعه‌ای که گفتگو درش کمه و همیشه تک‌گویی اولویت بر دیالوگ داشته، بر گفتگو همسط داشته، داره میره سمت این که برنامه‌های گفتگو محور تولیدش بیشتر باشه. ما میتونیم در کنار هم با گفتگو کردن در مورد همین موضوع کمک کنیم به آدم‌هایی که دوست دارن این سمت برن. یک سری از تجربیاتی که ما به دست آوردیم و به نظرمون اشتباه کردیم یا زمان زیادی رو سوخت دادیم نرن سمتش، با ذهنیت روشن‌تر، تکلیف روشن‌تر برن سراغ این. هدف من اینه که این پرونده کمک کنه به این رشت که بتونن هم کیفیت گفتگوها، هم توی طراحی خود برنامه گفتگو محورشون یک ذهنیتی داشته باشن. مثل تو و مثل من با آزمون و خطا نیومده باشن تو دل ماجرا.
اگر تو داری میگی که من اومدم 4مین دورم رو الان دارم تجربه میکنم، از نقطه شروعش تو این 4میه قرار بگیره، نه اینکه بیاد ببینه این موضوع براش قبلا جواب میداده الان دیگه مثلا قلقلکش نمیده، حالا برم سویچ کنم روی این موضوع بعد بیام یه مسیری رو بر خودش انتخاب کنه پیش بره. فرض کن که من امروز پرونده تو رو ببینم با آدمایی که قراره این گفتگو رو بکنن، آیا من میلادو میرسونه به اینکه از امروز کاری که الان دارم میکنم و بکنم؟ من خودم حدسم این نیست. یعنی راست رو بخوای تصور میکنم که من این مسیر رو باید میومدم احتمالاً که به این نقطه برسم. یعنی من باید این آزمون و خطا رو میکردم، میدونی که تو دلش به این دوام و قوام برسه. بگم ببین الان خیلی ها تصورشون اینه که با برنامه گفتگو محور راه انداختن میافتن توی چه میدونم ظرف عسل میریم نتورکینگ میکنیم، میریم پولدار میشیم، میریم فلان کارو میکنیم. حتی در مورد این اگر آدما بشینن با هم گپ بزنن داره ذهنیت رو شفاف میکنه. تو اگر فکر میکنی که برم شروع کنم با مدیر عاملا بشینم گپ بزنم که به واسطه اونا کارهای عجیب غریب‌تر یا یه کامیونیتی خاص رو تجربه کنم، اگر موضوع دغدغت نباشه بعد 1 سال سویچ میکنی میری موضوعی که برای تو جالب تره. خب وقتی اینو از الان بدونی این کار انجام نمیدی. چون ببین اتفاقاتی که افتاده مخصوصا توی همین 1 سال اخیر، خب من حتی راحتم اسم میبرم. ببین مثلا با موفقیتی که بازی‌ها به دست آورده، با موفقیتی که الان برنامه گفتگو محور واشقانی روک به دست آورده، خب اینا پروژه های تجاری محسوب میشن دیگه. موضوع جنس گفتگو از جنس سرگرمیه برای اینکه مخاطب عام با سرعت زیاد و تعداد بالا رو جذب کنه، خلق پول کنه. خب یه سریا اگر دنبال اون هستن یهویی ژانرشون عوض میشه، موضوعات جنس مهمونا تغییر میکنه. ولی اگه با اون ذهنیت بخوای بری سراغ یه موضوع تخصصی، من مطمئنم شکست میخوره و بهتر اون آدم از الان با این دید باش مواجه بشه که پس فردا روز نره تجربهش کنه سرخورده بشه. ببین من صحنه رو یه خورده وسیع‌تر میبینم و میفهمم. پادکست گفتگو محور رو نوعی از پادکست میشناسم که پادکست ها خودشون نوعی از رسانه های نوینن که رسانه ها خودشون حالا یه تاریخی دارن و یک تفکیکی دارن، یک تقسیمی دارن. خیلی قائل بر این نیستم که من و تو، یعنی ما پادکسترها امروز داریم امری به تمامی نوع پدید رو داریم پیش میبریم، روی یک سنتی سواریم. یعنی میخوام بگم گفتگو از مثلا زمان افلاطونش بوده، حالا به شکل این چنینیش از حداقل تو مملکت خود ما یک تاریخ مثلا 60 70 80 ساله موجود قابل ارجاع هست. یعنی تو میتونی بری مثلا فیلمشو ببینی، صداشو بشنوی. همواره این تاریخ خرد یا کلان ما با این دوگانه محتوای عامی، محتوایی برای عوام و برای خواص مواجه بودیم. یعنی مجموعه از گفتمان‌ها، مجموعه از محتواها یا به شکل کلی‌تر رسانه‌هایی برای عامه مردم تولید شده و رسانه‌هایی برای خواص. این عام و خاص اینجا منظورم جامعه الیت و روشنفکر یا جامعه مثلا عامی و قشری نیستا، یک اکثریتی و یک اقلیتی. حالا این اقلیت خودش نوع‌هایی دارد، انواعی دارد. اکثریت هم که خب حتی ممکنه منم اونجا مصرف کنندش باشم. خب اقتضاعات هر کدام از اینها متفاوته، محل مصرفشون تفاوت میکنه، کارکردها و کارویژه‌های مختلفی رو هم دنبال میکنن و راستش تصور میکنم که هیچ کدام از اینها عرصه را بر دیگری دارن تنگ نمیکنن. یعنی در همین مدیا، حالا از این کلیته بخوام بیام رو بحث پادکست‌های گفتگو محور، تصور من اینه که برنامه بازی‌ها رو ممکنه منم تک و توک اپیزودهاشو ببینم، طبیعتاً به فراخور سطح میهمانی که دعوت میکنه، نوع گفتگویی که داره پرداخت میکنه، شیوه پرسشگری که داره، طیف بزرگتری از آدم‌ها مصرف اون محتوا براشون ساده تر. به بیان دیگری تو با مسئله لازم نیست بشینی اون برنامه رو ببینی، تو داری یک شو تماشا میکنی و اتفاقا فکرم نمیکنم، نمیدونم، دنبال نکردم تو گفتمانش، نمیدونم این هست یا نه، ولی فرضم بر این نیست که ادعایی جز این داره. من دارم یه شو میسازم و من شو رو، عشق ابدی رو هم یه شو میفهمم، برنامه گفتگو محور آقای ضیا رو هم یه شو میفهمم، اکنون رو هم یه شو میفهمم. حتما که تفاوت‌ها و تمایزهایی هست، حتما که پرداخت متفاوتی داره، ولی شوه.
ولی تو داری شو نمیسازی، یا مثل من ناآگاهانه یا مثل تو آگاهانه انتخاب کردی که ببین من میخوام این دیافراگم رو تنگش کنم، بیارم به سمت آدم‌هایی که مسئله دارن نسبت به موضوع و کانسپتی به اسم خلاقیت. من انتخاب کردم یا انتخاب به نحوی کردم که روی یک مسئله کریتیکال تینکینگ بیستم، تفکر انتقادی بیستم. این یک بار هم این دوتا واژه پشت سر هم دیگه تو کارگاه از زبان من نیامده، یعنی به قول تو هیچ وقت کامیونیکیتش نکردم. در ذهن من به شکل پخش و پلایی اینه: چند نفر، چند درصد، چه گروه‌هایی این مسئله رو دارن؟ احتمالاً خیلی کوچیک‌تره دیگه، میدونی؟ یعنی چی میخوام بگم؟ میخوام بگم که من نزاعی نمیبینم، یعنی صحنه رو دارای مثلا بحرانی نمیبینم الان. آره منم از یه سری از این محتوایی که داره تولید میشه این پرسشه تو ذهنم پدید میاد که کی آخه مثلا بشینه اینو میبینه، یا چرا آدما بعد الان بشینه اینو ببینن. ولی حقیقت موجود اینه دیگه، میدونی؟ دیروز و امروز هم میگم پدید نیامده. تو بهتر از من یه بازی که مجلات بودن، یعنی شما رو کیوسکو که میدیدی مثلا 90% خانواده قرمز و نارنجی و آبی و سبز و نمیدونم موفقیت و چگونه ثروتمند شویم و اینا بود. 80 واقعا خب عجیب غریب. و مثلا تو اون گوشه ممکن بود یه دونه بخارا هم ببینی، مثلا اون گوشه ترش ممکن بود مثلا یه دونه ایران مهر هم ببینی، اون وسطاش مثلا چلچراغ و همشهری داستان هم بودن، همشهری جوان هم بود. از منظر رسانه شناسی اگر که بخوایم نگاه بکنیم همیشه ما با این سبده مواجه بودیم و سبده همیشه پروپیمون هم بوده در واقع محتواهای مصرفیش. مصرفی فکر کنم واژه‌ای که برخورنده هم نیست، محتوایی که مصرف میشه، خوشم میگذره، باحالم هست، احتمالاً کوله، خوش رنگ و لعابه. ولی اون گوشه یا همیشه تیراژ پایینتری داشتن، همیشه مسئله اقتصاد داشتن، همیشه زود مردن. بله. همه اینا زود از بین رفتن. ولی یک نکته مهمی وجود داره. 20 سال از آخرین شماره مجله سخن مثلا گذشته، 20 سال از مجله‌ای که آقای مرحوم شاملو در میومد گذشته، ولی اثرگذاری اون رو نمیتونی منکر شی. اون یک کارکرد متفاوتی داره. یعنی احمد شاملو یک جایی از زمان انتخاب کرده برای اون شکل از کنشمندی، اون شکل از رسانه سازی. مجله خانواده سبز یه شکل دیگری رو انتخاب کرده، کامرشیال تر بوده، مصرفی تر بوده، تو بیشتر تو پاش تو زمین اینترتینمنت بوده، زمین سرگرمی بوده. من فکر میکنم که جمله رو دوباره تکرار کنم، هیچ کدوم جای دیگری رو تنگ نکردن. آدم‌ها انتخاب کردن، مصرف کردن. مکمل همن توی کل صنعت وقتی نگاه میکنیم میشه اینجوری فهمیدش. آره. یعنی اگه بخوایم تک صدایی ببریم یه چیز به درد نخوره، یواش میشه، یه جوریه. ولی وقتی کنار هم قرار میگیرن چند صدایی ایجاد میشه، به نظر من خیلی جالبتر میشه خروجی. آره و در نهایت هم همیشه وقتی که تو کاری که داری میکنی یک کوچولو جدی تره، یک کوچولو در حاشیه تر هم هست. یعنی چون من فکر میکنم که شنیدن همین گفتگو کار سختیه. اگر که فکر میکنی چه ویژگی باید یه نفر داشته باشه که گفتگوی دو تا آدم دیگر رو بشینه ببینه و اسمشو بذاره سرگرمی توی اون حوزه؟ حالا من و تویی هم که یه حدی متمرکزتر و تخصصی تر داریم میبینیم که سخت‌تر هم میشه دیگه. اون باز اقلن داره یه تایم مفرحی رو تجربه میکنه، یک زمانی رو خوش بهش میگذره. آفرین. من متر خودم اینه، حالا اسم نبرم، مثلا یه پادکست گفتگو محور فانی رو مثلا تو داری میشنوی، مثلا 10 دقیقه‌اش رو هم نشنوی، اون وسط اتفاق بدی نمیفته، پرکننده، تو چیزی رو از دست نمیدی، یه آمبیانسیه، آره. بک‌گراند داره کار میکنه. حالا یک کوچولو طنازانه هم باشه به تو خوش میگذره، حال میده، خوش میگذره، میدونی. و کلید واژه‌ای که من حداقل ازش استفاده می‌کنم اینه که تو برای مصرفش کار فکری نباید بکنی. آفرین. طرف داره یه حرفی میزنه و تو اون حرفه رو میشنوی، نه چیزیه که بخوای باهاش موافقت کنی، نه چیزی هست که بخوای باهاش مخالفت کنی. یعنی باز کار فکری رو من اینجوری میفهمم دیگه. من خودم یه مثالی بزنم جالبه. یه سری از پادکست‌ها اگر پیامی برام من بیاد بخوام گوشیمو بردارم نوتیفی بیاد، پاز نمی‌کنم. ولی یه سریا پاز میکنم، میرم جواب میدم، بعد دوباره برمیگردم. این همون چیزیه که داری میگی، مغزه باید یه اتفاق متمرکزی بیفته، کار فکری باید براش انجام بدی. اگر به این تعریف قائل باشیم، من میتونم بگم مثلا 80% محتوایی که ما تو عرصه مجازی داری میبینی اصلا پیش نیازش این کار فکریه نیست. حالا چرا نیست؟ یا اینکه اصلا پرسشمند نیست اون کانتنته. یک کانتنت خنثایی رو داره عرضه میکنه، یک مضامین خنثای در واقع از پیش پذیرفته شده ای رو داره میده. عشق ابدی تو چیزی نیست که بخوای باش مخالفت کنی، فقط میتونی جبهه‌گیری کنی.
من از آقای ایکس یا خانم ایگرگ خوشم میآید یا نمیآید، میدونی، و یک هیجانی هم داره در تو ترشح میکنه. من با این گروه راستش بخوای مسئله‌ام حداقلیه، یعنی اینجوری هم که به قول تو اینا هم جزئی از این سبدن بعدم باشن، منم ممکنه هر از گاهی برم فورفام ببینم، حتی ممکنه که اصلا توی مصرفم هم باشه بالفرض. یه گروه دیگری هست که من با اونا یه کوچولو چیز دارم تو زاویه‌ام، تو قیافم، گروهی که نمیدونم اینو تو تجربهش کردی یا نه. اتفاقاً پرچم و در واقع تابلوی محتوای فاخر در دست دارن، تابلوی محتوای عمیق در دست دارن، مدعیان که داریم کار جدی میکنیم، اما اشاعه اباطیلند، اشاعه مفروضات موجودند. امروز تو ممکنه یک نظری داشته باشی، یک به علاوه یک مساوی با دو مثلا، و اینو در سطح اجتماعی هم میتونی ببینی که آقا جامعه ما امروز بر یک باورهایی استواره. قاطبه آدم‌ها تو مملکت ما، در سن ما، در کامیونیتی ما، این روایت رو به عنوان یک حقیقت پذیرفتن. ایران جای مزخرفی واسه کار کردن، مهاجرت خیلی تصمیم عاقلانه‌ایه، تو به عنوان بیزینسمن یا بیزینسومان اشتباه در ایران کسب و کاری را بندازی و اگر بری هر کجای دیگری جز این جغرافیا آدم موفق تری. این روایت موجود و غالبه. میتونم یک کوچولو هم مطمئن باشم به واسطه اینکه خب روی این موضوع تو کارگاه خیلی حرف زدم و گفتگوهای این موضوع به فراخور تجربه شغلیم دنبال کرد. تو اگر گفتگویی بسازی با یک کارآفرین مهاجری حول این موضوع که بیاد همین ادبیات رو باز تولید کنه، بله من رفتم قبرس شمالی مثلا یه کسب و کاری زدم و موفق شد، و بیام از فتوحاتم بگم، از دستاوردهام بگم، از زمین کج موجود در ایران بگم، از استعدادهایی که اینجا تلف شده بگم، همه اون چیزایی که من و تو هم باهاش موافقیم، یعنی چیزی نیست که تو بخوای ردش کنی من بخوام ردش بکنم. ولی اگر که تو به عنوان میزبان بیای تشکیکی بر این موضوع وارد کنی، بگی ببین پس این آدم‌هایی که اینجا تونستن به یک دستاوردی برسن چی؟ باز اینجا یک پیش‌فرض، اینا همشون وصلن، اینا همشون آقازادن، همشون، یعنی ما برای پرسش‌هایی باز پاسخ‌های از پیش تعریف شده داریم. یعنی انگار که نمیخوایم بپذیریم یا نمیخوایم در مورد این موضوع یه تأملی بکنیم که شاید اون پیش‌فرض خطا باشه ها. اون کار فکریه دوباره اینجا معنا و جایگاه پیدا میکنه. چی میخوام بگم؟ میخوام بگم که من مسئله مندیم با پادکست هاییه که دارن باورهای من میلاد و من مخاطب رو، من توده مخاطب عام رو باز تکرار میکنن. من فکر میکنم چپ هرگز نفهمید. حالا من چی از چپ میدونم یه بحثیه. اگر که من بیام یه پادکستی بسازم که میهمانم بگه بله چپ هرگز نفهمید، اون بیشتر لایک میخوره 100%. ولی اگر که میهمانم بیاد بگه که چون تایید ضمنی داری میگیری دیگه از باورهای شخصی خودت، اگر دیگه. میهمانم بیاد بگه که ببین آره حکومت‌های مبتنی بر ایدئولوژی مارکسیستی همه شکست خوردن، ولی این به معنای این نیست که ادبیاتش به تمامی غیر قابل اتکاست. انتخاب مخاطب میشه هجوم و حمله و نشنیدنش. یعنی اونجایی که میهمان داره دعوت میکنه، اون گفتگو، اون محتوا داره دعوت میکنه که آقا یه خورده به اون پیش‌فرضت شک کن، نه اینکه ردش کن. میدونی اگرم میخوای ردش کنی با تسلط بیشتری ردش کن، بتونی توضیح بدی در موردش. من برداشتم اینه، خانشم اینه که چون اینجا من باید یه خورده فکر کنم و پشتبند اون فکره باید برم مثل چیزا رو بخونم و احتمالاً میخوام برم اون چیزا رو بخونم قراره نفهمم، باید برم مثل مقدماتش رو بخونم. یعنی باید یک پروژه تعریف بکنم و پروژه تعریف کردن کار دشواریه حسین. پس ترجیح میدم که محتوایی رو مصرف کنم که همون دانستهای خودم رو باز تکرار کنه. و من فکر میکنم اینجا یه گیر گنده‌ایه که ما تو پادکست ها داریم، تو اینستاگرام داریم، تو یوتیوب داریم. همه چیز شده باز تکرار، فقط توی فرم های متفاوت. اندرو تیت چرا انقدر موفقه دیگه. ببین تو نسل زد در همه جای این جهان، خاصه در منطقه زیبا و سرسبز خاورمیانه، لیدر فکری بچه‌های جوان‌تر از من و توه. گفتمانش چیه؟ یعنی لختش بکنی ببینی بنیانش بر چه استواره؟ بر نر قوی زن نازک استواره. خب نمیدونم چقدر دنبالش کردی و چقدر ادبیاتش رو. استراتژی مارکتینگی و ایناش بیشتر دنبال کردم تا محتواش. میدونی یعنی بخوای پیور بخوای چیز بکنی، اصلا این ایده نر آلفا یکی از در واقع دوستانی که این ادبیات رو تولید کرد. خب این خود این باور مرد سالارانه یک سنتی داره دیگه و پذیرفته شده هم هست در همه جای جهان و این فقط داره با یک پکیج تازه‌ای داره اینو ارزش میکنه. لذا تصورم اینه که اگر که بخوام حرف قبلی خودم رو نقض کنم بگم که
ضمن پذیرش لزوم وجود این تنوع باگ قصه کجاست؟ الگوریتم‌ها، شیوه مصرف کنندگان و مخاطبان و جریان قالب خیلی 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 زیاد تولید کنندگان رو، خالقان کانتنت رو داره میبره به این سمت که چه بدانند و چه نه، چه آگاه باشند و چه نه، در اون جریانه قدم بزنن. اون جریانه چیه؟ باورهای موجود تو فقط باز تکرار کنی. تو چرا توی این مسیر نمیری؟ خیلی مطمئن نیستم تا الان نرفته باشم. همه سعیم رو کردم واقعا. اگر یک جایی در کارگاه باشه، من قبول ندارم میگی خیلی مطمئن نیستم، چون اگر بخواستی این مدل نگاه کنی دائم تمرکزت روی این بودش که مخاطب چی میخواد، پیروی اونو انجام بدی. دائم تمرکزت این بودش که پیرامون چه اتفاقی داره میفته، الان گفتگو حول چه موضوعی شکل میگیره، سری بری در مورد اون محتوا تولید کنی. جنگ میشه برم سراغ جنگ، در مورد جنگ محتوا تولید کنم. عشق ابدی میشه، در مورد عشق ابدی صحبت کنم. فلان آدم فلان کارو انجام میده، سری برم بیارمش به عنوان مهمون. تعارف نداریم دیگه. اگر دغدغه‌تون بود چون اقتصاد توجه اونوره، نه اینکه مسیر شخصی خودت رو بخوای دنبال کنی، نه اینکه بخوای روی یک موضوع مشخص ادامه بدی، اون مسیر رو طی می‌کردی. من خیلی خوشحال می‌شدم بتونم همه اینا رو تایید کنم راستش و بگم که بله من خیلی آدمه مثلا درستی اما اینا، ولی پاسخ نه اصلا درست و غلط نی. ببین داریم در مورد دو تا نرم صحبت می‌کنیم. نه میدونی این چه مقدمه رو چرا گفتم، اینو چرا گفتم؟ چون فکر می‌کنم که دیگه الان آلوده این بازیه هستیم و تو میدونی منم میدونم که چقدر دشواره یه جاهایی توی یک موقعیت‌های تصمیم‌هایی رو گرفتن. یه مثال قبل از گفتگو داشتم میگفتم مثلا تو یه جایی می‌خوای برای گفتگو یه کلیپی در بیاری، میدونی که این 10 ثانیه ممکنه خیلی لایک بیشتری بخوره ولی الزاماً معرف اون گفتگو نیست و اینجا تو یک دوراهی اخلاقی قرار میگیری که این ور وایسم یا این ور وایسم. خیلی وقت من این ور وایسادم، صادقانه باید اعتراف بکنم، و اون لایک رو و با این خودم رو توضیح دادم و توجیه کردم که خب حالا آدم میاد و کانتنت رو میبینه، ولی مراقبم که کمتر این کارو بکنم. اینجا مراقبت از این حیثه. یه نکته دیگه هم که وجود داره اینه که خیلی وقتا از خودم دارم سوال میکنم که میلاد جون همه اون چیزایی که داری میگی مراقبت داری میکنی، فل عمل هم داری اون کار رو میکنی یا نه؟ میدونی برای من کارگاه واقعا مخاطب اولش خودمم کماکان. خب شاید اگر رزقم وابسته بود به کارگاه، یا شاید اگر که همین الان پول بیشتری از توش در می اومد، یعنی اگر همین الان اگر که مثلا اگر داره 1000 تومان در میاد یه صفر دیگه می اومد جلوش، شاید دست و پام هم شل میشد. و تو بهتر از من میدونی که از شیوه‌های ناسالم پول در آوردن تو این فضا برای من تو خیلی کار دشواری نیست. نه خیلی نکته درستی رو داری میگی. نگیم ولی بعد آموزی میشه. خب من فکر میکنم تفاوت من خودتو الان میگم و بقیه کاری ندارم. تفاوت ما اینه که شغل اصلیمون نیست، تولید پادکسته نیست یا حتی تولید محتوا نیست. خیلی با تو موافقم. من و تو یک جای دیگه ای داریم و راستش ببخشید من اصلا نمیتونم بفهمم که تو بدون تجربه در یک حوزه‌ای، حالا نه کسب و کار صرفا، مثلا تو میخوای پادکست روانشناسی بسازی، با چه عقبه‌ای قراره بشینی گفتگو کنی؟ به من روزی که میخواستم کارگاه رو شروع کنم، آدم‌ها فکر میکنن گفتگو کردن کار خیلی ساده ایه. تو حالا توی صحبتت در قیاس با اون مدل سردبیری گفتی، ولی به خدا کار خیلی سختیه، مخصوصا اگر بخوای گفتگوی جدی و عمیق داشته باشی. موافقم. بله میشونیم برداریم مثل خیلیا دکمه ریکورد رو شروع کنیم زدن و بشینیم قصه تعریف کنیم و از خاطره گفتن ها شروع کنیم، پاس بدیم بگیم که خب میلاد میشه خودت رو معرفی کنی، بیایی چشم به هم بزنی ببینی 1 ساعت و 40 دقیقه گذشته کانتنت هایی که بوده و هست میشه این کار کرد، ولی ما نیومدیم اون رو پیش ببریم، اومدیم کار سخته و مسیر، بعد اینو بگم من بر خودم میگم براتون میگم، مسیر احمقانه رو طی کردیم. از چه بابت دارم میگم؟ اگر ما همون زحمت رو تو اون حوزه، همین زحمتی که با کاری که الان داریم میکنیم، ببین تو تعارف نداریم چند ما دیگه 5 سال میشه داری این کار رو انجام میدی دیگه، اگر 5 سال یه کار دیگه رو انجام داده بودی از اون جنس که هم اقتصاد توجه توش بود، هم رفته بودی سمت روش‌های مرسوم پول در آوردن از این قضیه، الان ممکنه اصلا بیزنس اصلیت هم بسته بودی، تمام تمرکز تو گذاشته بودی روی کارگاه. من 2 تا چیز بازم خودم بگم. یکی این که من از این مسیر خیلی خوشحالم، راستش خیلی حسین یاد گرفتم، خیلی زیاد. چی یاد گرفتی بگو. من شنیدن رو خیلی خوب یاد گرفتم، جدی، هم توی کار
هم توی روابطم این بازخورده رو میگرفتم و نمیشنیدم که آجی گوش کن من دارم چی بهت میگم. اینجا تو مجبوری دیگه، اینجا مجبوری به عنوان راهبر، به عنوان کسی که داره در لحظه داره کیوریت میکنه، میدونی در لحظه داره میسازه یه چیزی رو. و حالا تو باز اینجا تدوینگر داری و من خودم کماکان دارم تدوین میکنم و راستش خیال هم نمیکنم هیچ وقت بخوام این تیکه رو از خودم بگیرم، چون برام یه گیمه. من اونجا میشم خدا و اونجا میلاده که تصمیم میگیره که خب این تیکه رو نمیخوام کسی بشنوه، این تیکه رو میخوام قبلش بشنوه. یه بازی خیلی کودکانه واسه خودمه، میدونی. و نکته اینه که یه جاهایی واقعا به خودم میگم که اصلا تو این ابراز فضل و وجود چی بود اینجا، مثلا یه دفعه پروندی، میدونی. یا یه وقتایی راستش بخوای مثلا در مورد میهمان این ایده ممکنه تو سرم بگذره. لذا بخوام در مورد خودم بگم، یک خیلی نکته درست و به نظرم 3 بار مهمی گفتی که ببین من اگه شغلم این بود یا قرار بود که این باشد، یعنی هنوزم برای من نیست، هنوزم فکر نمی‌کنم که یک روزی مثلا قراره که میلاد فول تایم بشینه پادکست درست کنه. حتما که شکل مواجهه من تفاوت میکرد بلا شک. 2 اینکه من اصلا فکر نمی‌کنم من اگر که مشاغل پیشین و امروزم رو نمی‌داشتم اصلا امکان این ساخت این رسانه رو میتونستم داشته باشم. یعنی آره تجربه زیسته تو رو سمت این برده که حالا در کنار اون قاطبه آدمایی که من دعوت کردم واسه بخوای من اپیزود میهمان اپیزود اول و دوم و سوم مثلا مدیر میانی سازمان‌های کتوکلفت این مملکت بودن. خب چرا یکی باید بره مثلا توی پادکستی با صرف شنونده، میدونی؟ یعنی میخوام بگم کارکردها این چنین داشته. یه نوشابه‌ای فقط اگر که بخوام برای خودم باز بکنم در موضوع گفتگو که تو گفتی، من نمیدونم تو چگونه آموختیش. من هیچ وقت مسئله زندگیم آموختن گفتگو نبوده است، ولی من سالیان شغلم ایجاب میکرده که من حرف بزنم. میدونید به عنوان مدیر مارکتینگ، به عنوان مدیر روابط عمومی من ناچار بودم، خیلی انتخابی نبوده و به نظر میاد یه چیزایی در من رخنه کرده، رسوب کرده، جاگیر شده. میدونی از من بپرسی چیه نمیدونم، ولی اینجا میتونم این تعریف رو بردارم که آدما میگن آقا میلاد بلده در حرف بزنه. دوستان لطفا در کامنت ها بنویسید اینتراکشن به شما بدید. و راستش آره یه وقتایی اینجوری هم که خب اون تجربه زیسته نه به شکل مستقیم و عینی و مستاقی، ولی یه جاهایی میفهمم که خب یه کارکردهایی داره دیگه، یه جاهایی داره کار میکنه. یه نکته پایانی هم بگم و این منبر رو از سمت خودم ببندم. من از این مسیری که اومدم گفتم راستش برای خودم که خیلی باحال بوده، خیلی زیاد یاد گرفتم از توش و با حساسیت از کلمه یاد گرفتن استفاده میکنم و یعنی به معنای دقیق و واقع کلمه من یاد گرفتم یه چیزهای زیادی رو، معاشرت کردن و توی حوزه‌های ورود کردم و برای من مسیر درستی بود که به کنجکاوی هم پاسخ‌های بهتری پیدا بکنم و راستش خیلی ارزون دارم کنجکاوی میکنم. یعنی میدونی مثلا چه میدونم برای من معاشرت با دکتر باغبان اصلا کار آسونی نیست که بگم آقای باغبان 2 ساعت بشینیم حرف بزنیم. خب به بهانه کاردار میشینم باش 5 ساعت حرف میزنم، احتمالاً نه پول مثلا زمان مشاوره اون عرضه رو دارم و نه اصلا اون آدمه قبول میکنه. میدونی با یک رندی فکر میکنم برای من خیلی کار کرده این کاره. تو تعریف کردی که درگیریت با کل اصلا گفتگو کردن چجوری بود، منم بگم بعد نیست جالب شد. من از اینایی بودم که از بچگی درس گفتاره آدمای مختلف تو شبکه 4 رو میشستم میدیدم. باید نمیشه منم. به ما اون موقع به واسطه شغل بابا ما یک شهری بودیم که کانال 4 نداشت. من کلاس 3 دبستان بودم. ببین این خاطره انگار مثلا برای پریروز. داری در مورد اواخر دهه 70 حرف می‌زنی؟ آره 74 5 6 احتمالاً دیگه. ما آمده بودیم یزد، خونه پدری در واقع شهر زادگاه من، و توی خونه یکی از اقوام بودیم که اونجا توی گفتگوی بزرگتر این بود که آره یه شبکه‌ای اومده به اسم شبکه 4 که مستند پخش میکنه و توی اون مثلا چند روزی که من میخ شبکه 4 بودم مستند پخش میکرد، مصاحبه. بعد یه آقایی بود که بعدها شد مدیر شبکه 4، نمیدونم اون موقع سمتش چی بود، میز گردهایی میذاشت و این هم باز تو ذهن من مونده که با یک آقایی که نمیدونم مهمانش کی بود، نمیدونم میزبان چی بود و اینا، داشتن در مورد فلسفه ملا صدرا حرف میزدن و من 2 ساعت نشستم اون رو دیدم و هیچی هم نفهمیدم طبیعتا، ولی توی اون سن فکر میکردن که اینا دارن حرف مهمی میزنن باید از من ببینم چی میگم. ببخشید من جفت اومدم توی توصیف شما. نه نکته جالبیه اتفاقا، یعنی این ویژگی مشترک خودش ببین داره کار میکنه. بعد جلوتر اومدیم من افتادم تو بازی تدکس و اونجا اصلا
سخنرانی برام اهمیت دیگه ای داشت، چون از اون درس گفتارا سویچ کرده بودم سالها رو سخنرانی. با میشستم سخنرانی انگلیسی میدیدم، فارسی میدیدم، میرفتم چه میدونم صداهای ضبط شده سخنرانی های 50 سال پیشو. بس با مؤسسه پرسش هم احتمالاً بله قشنگ دغدغه‌ام شده بود این موضوع. توی تدکس هم تدکس تهران اول بودم، بعد به واسطه حضورم اونجا چون مدیر مارکام بودم تونستم با کلی از تدکس ها همکاری داشته باشم به عنوان مشاور، کیوریتور. بچه‌هایی که تازه می‌خواستن بیان راه اندازی کنن میومدم کنارشون، اصول رو بهشون میگفتم، قوانین و قواعد رو میگفتم. چشم به هم زدم دیدم توی یه بازه مثلا 6-7 ساله من 40 تا ایونت تدکس برگزار کردم و همیشه این گفتگوه دغدغه بوده، یاد گرفتنش، اینکه آدمو آماده میکنی روی استیج میفرستی، اینکه میای سخنرانیه رو کیوریت میکنی، باهاش مینویسی، براش مینویسی برای سخنران. در کنارش به خاطر کارهایی هم که داشتم میکردم همیشه درگیری داشتم با آدم‌ها از جنس دیالوگ. کار صدا انجام میدادیم، باید با طرف مقابلمون با کلاینتمون صحبت میکردم. کار تصویری انجام میدادم، باید این کار انجام میدادم. رفتم سمت مثلا ایونت، توی ایونت این اتفاق باید میافتاده. رفتم کتاب فروشی زدم، توی کتاب فروشی با هر آدمی که میومده باید یه کامیونیکیشن و ارتباطی ساخته میشده که بعدم بچهای فضای تبلیغات اومدن سراغم، اونور رفتم و باز دیدم به خاطر اون قضیه چقدر این اهمیت داشته. از یه طرف دیگه آدمی بودم که همیشه پر از پرسش بوده و هست و فکر میکنم خوشبختانه تا ابد خواهد بود. اینا چیزایی بوده که به من کمک کرده یه گفتگو کننده بشم. نمیام خودم اصلا ارزیابی کنم، به نظرم بیرونی باید بگن گفتگو کننده خوبی هستم یا نیستم. من به خودم میگم من گفتگو کننده خوبیم راستش. یعنی فکر میکنم همون قدری که تبختر بیجای جای خطاست، تواضع بیجام آسیب داره. چرا؟ حالا گواه هم چیه؟ یک بازخورد میهمان هامه. من حداقل فرضم اینه و فرضم خیلی خام دستانه نیست که اون آدمه اون سطحی از صداقت و راحتی رو با من داره که اگر پرت و پلا برم خودش گوشزد کنه. و یک بازخورد یعنی یک در واقع نشانه پررنگتری برام بازخورد آدم‌هایی که اتفاقا اصلا منو نمیشناسن. یکی دیگه از معایب شاید پادکست هایی که من و تو میسازیم اینه که کامنت خورش ملس نیست. نه، یک کامنت آدما کجا میذارن؟ جایی که یا دردشون اومده یا یه چیز خیلی خوششون اومده. ماها این کارو نمی‌کنیم دیگه، ما خیلی کنتراست نمیسازیم. همین دیشب یه دوست بزرگواری که میشناسیش اتفاقا گیر داده بود، میگفت چون میانگین لایک و کامنتت با بازدیدت نمیخونه فیکی تو. که من میگفتم آقا کامیونیتی با کامیونیتی فرق داره، تو مخاطبت نوجوونه، تو مخاطبت هیجانیه، تو اصلا جنس محتوایی که داری تولید میکنی سراسر هیجان، چالش، این داستاناست. میفهمم کاملا اینو درک میکنم و زیر بار نمیرفت. گفت AI گفته باید مثلا این باشه. منم برگشتم گفتم رفرنس AI ببخش چیه؟ کانتنت انگلیسیه. مثلا مخاطب فارسی رفتارش زمین تا آسمون فرق داره با مخاطب بین‌المللی. من یه بار یه چیزی نوشتم توی سایت کارگاه، نوشتم ببین از اون لحظه‌ای که تو دکمه انتشار رو میفشاری، هر مدیومی، یه پست اینستاگرام، یه ریلز، یه بلاگ پست، یه اپیزود پادکسته، تو تمنای دیده و شنیده و خوانده شدن داری و هیچ بسندگی هم براش وجود نداره. آره من دارم تمناشو دارم. من دارم رسانش میکنم دیگه. اون نقاشی که یک نقاشی تو خونش میکشه تمنای دیده شدن داره، تمنای اینو داره که اون اثرش رو یک دیواری نصب بشه. اولویت اولت هست یا نه؟ تمنا مصرف شدن هست. آره واقعا، یعنی واقعا من فکر میکنم که ببین بجز 2 اپیزود در کارگاه هیچ اپیزودی در کارگاه نبوده است که من زمان انتشارش بر مفید بودنش تشکیک کرده باشم. حتما که کمتر و بیشتری دارد، یکی بیشتر و یکی کمتر، یکی قوی تر و یکی ضعیف تر، ولی اگر که گفتگویی داشتم که احساس کردم که نه این چیزی عرضه نمیکنه یا داره ترویج یک چیزی رو میکنه که من دوستش ندارم با معیار خودم، خب اینجا من خودم منتشر نکردم، با مهمان کامیونیکیت کردم. حالا بسته به نوع ارتباطم ممکن بوده که بگم حسین به نظرم تو شروهر گفتی، یا بگم که حسین جان چند تا آرشیو کردی؟ فکر میکنم 10 تا. 10 تا گفتگو تو آرشیو کردی؟
و حالا بعضا ما 2 گفتگو مطالعه آرشیو کردیم. حالا ان شاء الله این سومیش نشه. نه ما هم دغدغمون این بودش که سر یکی از اپیزودا یهویی اون تایمی بودش که روی زبان انگلیسی مانور داشتن میدادن، حمله کردن، چه حملاتی کبودمون کردن. من صادقانه میخوام بگم که از این 10 تا 11 تا شاید هم مثلا 11 12 تا چند تاش هم مسببش خودم بودم و من حضور سالمی نداشتم، من پرسشامو نتونستم درست تنظیم کنم، من با پیش‌فرض‌های اشتباهی رفته بودم توی اون گفتگو. ولی صادقانه عمدتاً قصه اینجوری بود که اون طرف مقابل انگار با یک مفروضاتی جز آنچه که دعوت شده بود حضور یافته بود. میدونی یه جایی گفتگو نمایشی شده بود مشخصا، یعنی اون تریبون. خب تو تکنیک خاصی نداری برای اینکه این اتفاق نیفته؟ چون من ببین به عنوان یه گفتگو کننده خیلی تکنیکال برخورد میکنم باهاش. یعنی من متدای مثلا گفتگو کردن، خود مصاحبه کردنای مختلفی رو رفتم یاد گرفتم. کتابی داره آقای سافاریان خوندی یا نه؟ مصاحبه در مستند. اون کتاب خیلی به من کمک کرد. کتاب کوچکی کم میدونم تمامیه، گرون میتونم بهت بفروشم، ولی جدی اون به من خیلی کمک کرد. خود من مستنداشم آخه دوست دارم، کاری که خودش هم انجام میداده. آره ادبیاتشو بلدی. برای من که از یه جهان دیگری اومدم اون خیلی راهگشا بود. خدا ان شاء الله سلامت بدارتشان. عرضم به حضورت که نه صادقانه تکنیکی ندارم که بگم که من با این الگوه میام، ولی یک رویکرد میتونم بگم دارم، یک رویکردی که اینم با خود کارگاه آموختمش. ببین من انتخابم هیچ وقت این نبوده که به مثابه یک رسانه عمل کنم. یعنی هر وقت یعنی چی به مثابه رسانه عمل کردن؟ ما خواه رسانه هستیم. راست میگی، بعد اینو توضیحش بدم. ببین رسانه ها در فضای حرفه‌ای، رسانه های داخلی، رسانه های رسمی، یک رویکرد مواجهه دارن با آدم هایی که مقابلشون میشینن. به زبان ساده من مصاحبه گرم، تو مصاحبه شونده در اون کانتکست، در اون بافتار. خب من تأکیدم اینه که من گفتگو کنندم. آفرین. میدونی منم اینه، یک مرزی، من میزبانم، من مجری نیستم. خب این از اون کلاه پیاری من میاد. البته که به عنوان کسی که مسئولیت روابط عمومی سازمان‌هایی رو بر عهده داشتم، یکی از مسئولیت‌هام، وظایفم این بوده که مراقبت کنم که مدیر عامل سازمان، خودم یا آدم‌های دیگری که گفتگو می‌کنن از منظر برند چیزی رو عرضه نکنن که با خواست ما در تضاد. خب خواست سازمان اینه که بگه ما داریم سمت چپ میریم، اگر که در گفتمان من باشه که ما داریم مستقیم میریم یا راست میریم، این با اون مفروضات در تناقض، پس من باید اینو منیجش کنم، تیونش کنم، نه به معنی اینکه منیپولیتش کنم، روایت بسازم الزاماً و مدیریتش کنم، نذارم از یه بردری خارج. پس اگر که قرار من مدیر عامل سازمان آ بشینم در برابر مثلا رسانه X مصاحبه‌ای بکنم، باید مراقبت کنم که توی اون چارچوب حرکت بکنم و همزمان اون رسانه باید چی کار کنه. اتفاقا رسانه درست، رسانه مینستریمی که داره سعی میکنه روایت واقعی رو بکشه بیرون، اگر فرض کنیم که رسانه همشون دارن درست کار میکنن، اینه که بیاد اتفاقا زیر متن حرف منو بکشه بیرون، بیاد تناقض تو حرف من پیدا بکنه، بیاد منو یه جایی توی یک کنجی قرار بده که یک ضد و نقیضی در بیارم و یک افشاگری اتفاق بیفته. کما اینکه بارها هم توی همین حداقل تو فضای آیتی که من بیشتر رصد می‌کردم و می‌کنم هست. نمیدونم خاطرت هست یا نه، چند وقت پیش یک مصاحبه با یکی از این شبکه‌های نمایش خانگی در اومد که مدیر عاملشون یه چیزی گفت در مورد تهیه کننده‌ها و یه عالمه سر صدا کرد و درود به شرف اون رسانه دیجیاتو و اون گفتگویی که ساخت. در مورد هر اپیزود عدد و رقمش چجوری میشه و برخورد خود کسب و کورو چجوری بود، اونو داری میگی دیگه. یک بحرانی ایجاد کرد در صنعت سینما که سینماگران خب به خون ویدیو تشنه بودن و این در واقع بازی رو آورد. من کار ویژه خودم رو این تعریف نکردم. حالا تو به عنوان آرتیست، به عنوان پادکست ساز، به عنوان مدیر کسب و کار، اگر که میشینی جلوی من نیومدم دنبال تناقض در گفتار تو نیستم، دنبال سره ها از ناسره تمیز دادن نیستم، دنبال افشاگری نیستم. مسئله من نیست. هر رسانه‌ای که این کارو میکنه دمش گرمه ها. مسئله من اینه که بتونم با حسین، با میهمانم گفتگو کنم و راستش ازش یه چیزهایی بیاموزم. حالا این آموختنه یه چیزی بگیرم ازش تو بیزنس خودم ایمپلیمنت کنم، یه چیزی ازش بگیرم برم توی اصلا خود همون کارگاه ایمپلیمنتش کنم، یه چیزی ازش بدزدم، یه چیزی ازش بکشم بیرون، چیزی که خیلی هم دم دست نیست. میدونی چی میگم؟ یعنی اگر که یک مدیر مارکتینگ یک کسب و کار خیلی درندشتی رو میارم میشونم جلوی خودم، نازل ترین سوالی که میتونم ازش بپرسم اینه که آقای ایکس مثلا تو چه استراتژی های مارکتینگی تبعیت میکنی یا تو چه الگویی مثلا کمپینات رو منی؟ اون چیزی که میتونم تو گوگل پیدا بکنم
اتلاف هم وقت و خروجی زمان. کارش رو برداری دقیق‌تر بررسی کنی خودت میتونی آره. با نگاه تحلیلی تلاش هم اینه که اون منتال مدل ذهنی آدم رو سعی کنم که بفهمم. سعیه، واقعا برام سعیه و بازی تو امان. اون چیزی که گفتی تکنیک، من یه چیز رو یاد گرفتم روی کرده میخوام بگم در همه این 100 اندی اپیزود همین بوده همواره و حتی این رو هم از لحظه آغاز گفتگو با مهمان کامیونیکیت میکنم که هر جایی که هر چیزی گفتی که نخواستی از همونجا بگو، من سر پرسش خودم در میارم، چون توی رسانه تو این ترس رو داری دیگه، یه کلمه بگی رسانه بهت اجازه نمیده تو حذفیات داشته باشی و نبایدم بده. درسته که نمیده. من اینجا این انتخابم نبود. اون داره با این روی کرد که من دارم شکار میکنم، اون حرفو ازش کشیده. به این واضحه که من در واقع مسئولیت روابط عمومی داشتم. یک بار یک بحرانی توی اون سازمان پیش اومده بود و یکی از این دوستان رسانه‌ای زنگ زد به من و منم دقیقاً اون لحظه داشتم پارک می‌کردم و زدم به عقب. به همون لحظه من تلفن رو داشتم جواب میدادم رو چرا این کارو کردم نمیدونم. حالا اون در غایت بی اخلاقی این کارو کرده ولی داشت رکورد می‌کرد. خب یه سوالی پرسی، گفتم نمیدونم آقا، حالا بعداً با دیگه صحبت می‌کنیم. با لحن پرخاشگرانه‌ای من پاسخ دادم و قطع کرد. گذاشت رو سایتش، یعنی همون دیالوگر رو و اینجوری بود که آقا این سازمان فلان کارو کرده، حالا این هم تو رفتاریه. و من نمیخوام بگم که همه آدمایی که توی این فضا شد دیگه بچه بحرانی شد در دل یک بحران بزرگتری. میدونی چی میخوام بگم؟ یعنی میخوام بگم که تو فضای رسانه‌ای، تو فضای سخت رسانه‌ای به هر حال لازمه و خوبه که است. ولی با این وجود من متوجه میشدم که یه جاهایی ناخواسته من دارم با تو در مورد این صحبت میکنم که ببین اینا چرا کروی نیستن، ولی شکل پرسشم رو انگار دارم طوری طراحی میکنم که حسین احساس میکنه که من دارم این مسئله رو به او نسبت میدم. یعنی سوژه انتقاد من رو خودش فرض میکنه، در حالی که سوژه این بوده و این مسئله من بوده ها. من توی پرسشگری، توی صورتبندی پرسشم نتونستم این دوتا رو از هم دیگه تمیز بدم. کاری که الان میکنم و به نظر خودم خیلی خوب دارم کار انجام میدم اینه که شاید این اتفاقا مثلا 10-15 دقیقه تو خود گفتگو زمان ببره ها، ولی این فضا رو ایجاد میکنم که میهمان رو کنار خودم میشونم. میگم ببین مسئله من تو نیستی، سوژه این گفتگو این گردو است، این موضوع است. من یه خوانشی دارم، یک قضاوتی دارم، یک فهمی دارم و تو نیز، و حتما که در این گفتگو تو ارجحه. من پرسشگریم در مورد اینه و میخوام ریفلکسش رو روی تو ببینم و بازخورد اون رو روی موضوع از تو بگیرم. به خیال خودم و به فراخور بازخوردها و اتفاقی که داره پیرامون و درون کارگاه میفته احساس میکنم این برام بدل به یه الگویی شده و که داره کار میکنه. هم در یک صلحی ما این فضا رو پیش میبریم و در یک مفاهمه. یعنی داری این کارو میکنی؟ نه در حین گفتگو اتفاق میفته و یه وقتایی باز به فراخور مثلا فاصله یا نسبت ارتباطی ما ممکنه که یه مثلا وارماپی ممکنه 10 دقیقه باشه، ممکنه 2 ساعت باشه. شاید اینو بتونم بگم یه تکنیکه. یعنی وقتی که مهمان از در وارد خونه من میشه، من یه اسکن میکنم ببینم که الان تو چه مودیه، میدونی آیا من همین لحظه میتونم شروع کنم باش گفتگو کردن یا که نه یه وارماپی نیاز داره. یه نیمچه روانشناسی احتمالاً در لحظه میخواد که آدم رو آرومش کنه. آروم به معنی اینکه آماده برای آغاز یک گفتگویی که در حول یک موضوعی باشه. حتی یه جاهای وقتایی وسطش پازی بدی، یه رفت و برگشتی داشته باشه. خود اینا آره خیلی تجربه به دست اومده و برام باز این تیکش هم خیلی گیم پلیه، خیلی بازیه. میدونی بازی نه با اون آدما، با اون کانتکسته، با اون محیطی که تو دارید این فضا رو توش ایجاد می‌کنی. البته اینو داره میگه که با گفتگو کردن این نکات یاد گرفتی. من جدا از اینها حتی توی مدل دعوت کردن و ارتباط ساختن با مهمانم کلی چیز یاد گرفتم. چون هر کدوم متفاوتن. من یه اعترافی بکنم اینجا، من بجز 2 نفر تا حالا از یک نفر بیشتر از یک بار دعوت نکردم. تا یک جایی از کارگاه من همه میهمان ها تو حلقه اول ارتباطیم بودن. ارتباط مستقیم داشتم. ارتباط مستقیم داشتم. خوش شانس بودم، صادقانه. که از این جنس بودن چند تا بودن؟ اینو فکر کنم گفتم یا نگفتم. من اون روزی که ایده کارگاه اومد اولین پرسش که خودم پرسیدم که میلاد جون تو چند نفر تو اصلا آدم داری؟ و یه گوگل شیتی باز کردم که یک فهرست شروع کردم به نوشتن و تا ردیف 80 و 90 آمد. خب برای من تا 400 خورده ای همه رو تو یک نشستم 70-80 تا نوشتم و حالا من کانتکت لیستمو گذاشتم جلوم. خوب آره اینو دوست دارم. من اول تو ذهنم برفتم فالوینگ های توییترمو نگاه کردم و یه لیست باحالی در من. جالبه که دوست مشترک و میهمان مشترکمون آرش تنهایی جزء 4-5 تای اول بود.
ولی خب همین چند وقت پیش و از اون لیسته شاید بگم مثلا 70%شون رو هنوز فرصت نشده که دعوت کنم. تا اونجایی که تا ردیف 52 اومد گفتم خب کافیه دیگه، یه سال بعد سال بعد میام با از یه جایی به بعد شد حلقه دوم، یعنی این که من حسین رو میشناسم، حسین علی رو میشناسه، حسین منو به علی وصل کن. ما هنوز به اونجا نرسیدیم. جدی نه، من الان خیلی وقته که حتی به حلقه سومم رفتم. حلقه سوم که اصلا هیچ ارتباطی نداره، کاملا کولد کاله. آره راستش دو تا اتفاق خوب افتاد برای من، یعنی اتفاق خوبی بوده تا الان برای من که کولد کال ها هیچ کدوم بی پاسخ نماندن. البته که خیلی بی محابا هم نبوده، خیلی هم زیاد نبوده. چی شد که رفتم سراغ، چون این سوالا رو خیلی ازم میپرسن که آقا مثلا تو فلانی رو از کجا میشناسی و اینا. یه خورده فکر میکنم کیز بودم، یه خورده هوشمندی به خرج دادم. زمانی سراغ آدمی رفتم که همون چیزی که تو فضای سیلز داری، تو فضای مارکتینگ داری، یه سینگل شاتی داری. مثلا فردا اپیزود 2 خب تو نباید بری مثلا سراغ یه آدمی که یک رسانه بزرگ داره، میدونی. تو امان فکر میکنم یه رپیوتیشنی ساختم برای کارگاه، تصور میکنم یک آبرویی پدید آمده، یک هویتی یافته که اگر من امروز به حسین نصیری پیام بدم با فرض اینکه منو نشناسه، یه نگاهی به صفحه اینستاگرامم بندازه، از خودش نمیپرسه که این آدم چطور روش شده به من پیام بده. و واقعیتش اینه که خیلی وقتا اینگونه عمل کردم، یعنی اینگونه عمل کردم و رفتم به آدمی که اصلا معاشرت با اون آدم برای من یک دستاوردی محسوب میشد. صادقانه پیام دادم، صفحه منو دیده، پذیرفته، نشستیم حرف زدیم. یعنی هیچ امر پیچیده‌ای نبوده، ولی به جد معتقدم که در زمان درست و به شیوه درست این کار رو کردم. استراتژی خاصی براش داشتی؟ یه خورده سنسیه دیگه، یه خورده سنسیه که اگر که تو مثلا می‌خوای یه آدمی رو دعوت بکنی که در فضای آکادمیک ایران جایگاه آرا دارد، بعضیا با استراتژی این کارو میکنن ها. نه راستش، یعنی میاد مثلا A رو انتخاب میکنه، بعد میگه خب این مثلا رفیق صمیمی فرد B، میره با B شروع میکنه صحبت کردن که بعد از B بخواد A رو دعوت کنه. نه من خیلی آدم ساده‌ای هم در این موارد، یعنی بلد نیستم اینجوری بگم، شاید بهتر باشه واقعا. تو موضوعات چی؟ توی چیدمانا چه جوری؟ آیا مثلا به موضوعات هم به چیدمانشون، حالا چه توی انتشار چه توی ضبط فکر میکنی؟ نه راستش، ولی این ما تغییر رو آره این تغییر رو احتمالاً از مثلا یه ماه دیگه آغازش خواهم کرد. یعنی احساس کردم که کماکان اون پراکنشه رو خواهم داشت در موضوعات مختلف، ولی به یک شبه پرونده‌ای دارم فکر می‌کنم. یعنی چند گفتگو، اینم از اتفاقا جدا گفتگوی با خودت تو پیش از این گفتگو بهم کمک کرد که خب من که دارم این کارا رو می‌کنم و تا حدودی هم داره این اتفاق میفته. حالا اینا میتونه به لحاظ زمانی هم یه پیوندی با هم دیگه داشته باشه. خب الان بذار بگم من خودمون داریم چیکار می‌کنیم دیگه. ما خودمون دسته‌بندی که داریم تو 3 تا تقسیم بندی داریم می‌ذاریم. تمرکز بر شخصیت، تمرکز بر صنعت، تمرکز بر موضوع. به واسطه اون اپیزود داریم تعریف میکنیم، بعد پشت هم چیدن گفتگوهامون رو هم یه ریتم و یه روند مشخصی داریم در نظر میگیریم. حالا با ادبیات تو بخوام بگم، من الان فقط یک گزینه دارم، تمرکز بر پرسشه. یعنی من باز بخوام اینگونه تقسیم بندیش کنم، تا یه جایی من یک فهرستی از میهمان ها داشتم. خب یعنی توی تاسک منیجرم مثلا 200 تا اسم بود، خب بدون هیچ اولویتی. هر چند وقت بار نگاه می‌کردم، خب الان حال می‌کنم مثلا با ایکس و ایگرگ و زد حرف بزنم، میومدن و حرف می‌زدیم. یعنی سوژه من اون میهمان بود و به فراخور میهمان موضوع انتخاب می‌شد. الان کمک دارم به این سمت میرم که من در این برهه کارگاه میخوام روی این پرسش بایستم. پرسش کانونی این ایام کارگاه مثلا مسئله دایورسیتیه. حالا من میخوام به این موضوع چند زاویه میخوام بهش از منظر فرهنگی، منظر اجتماعی ایکس و ایگرگ. حالا اگر که در خورجین هم آدم‌های مناسب و متناسبی وجود داشته باشند که 50-50 وجود دارد، از اون میذارم. ولی راستش دارم یه کوچولو جاه طلبانه تر نگاه میکنم به قصه و اینجوری هم که میلاد مناسب ترین گزینه برای گفتگو درباره این موضوع کیه؟ فارغ از این که تو الان در راسته ارتباطیت هست یا نه، فارغ از این که او تو رو میشناسه، اصلا اهل پادکست هست یا نه، راستش تا الان موفق بودم. یعنی تا الان حالا عدد کوچیکه ها، مثلا 3 تا این اتفاق افتاده و 3 تاش هم کانورت شده و باز نوشابه سوم برای خودم باز کنم. 2 تاشون کارگاه رو شنیده بودن و این خیلی برام دیدی یه جاهای خیلی لذت داره، خیلی لذت داره. یکی از اون جاها همین بود. بعد بازخورده‌ای که حتی تو جاهای مختلف بی ربط از یه سری آدمایی که برای تو مثلا همچی حسی بوده میگیری، خیلی یه وقتایی نمیدونم یه تعداد نوشابه دستم در رفت. یک بزرگ مردی به من توی تلگرام بازخورد داد
که من واقعا خودمو مثلا دیدی مثلا یه آدمایی هستن که تو همیشه دوست داری به اون آدمه یه ارتباط نزدیکتری داشته باشی، مثلا یه خورده فاصلتو کم کنی. و یه بازخورده مثلا 4 خطی نوشت که روی یکی از اپیزودهای کارگاه مثلا نوشته بود که مثلا اینجا و اینجاش خیلی خوب بود، اینجاش مثلا میتونستی این کارو کنی، این سوال خوب بود که میپرسیدی. اولین سوالی که حسین تو ذهنم اومد تو اصلا چرا داری کارگاه رو گوش میکنی؟ تو خیلی گزینه‌ها و انتخاب‌های بهتری در پیش روته. یعنی خواهیم یه جای جایزه‌های اینجوری هم خیلی به آدم میشه، خیلی خستگی در میره، خیلی زیاد. حالا بر مثال، حالا همین مدل پرونده‌ای نگاه کردنی که داری میگی، ما مثلا تو شروع ما 17 تا گفتگو رو ضبط کرده بودیم، تدوین کرده بودیم، آماده انتشار بود، بعد تازه انتشار رو شروع کردیم. ما اومدیم گفتیم تو 3 تا اپیزود اول دغدغه اینه که در مورد خلاقیت صحبت کنیم. حالا خلاقیت از دید دهه 50، دهه 60، دهه 70. این موضوع کلی خلاقیت چیست بود برامون. بعد اومدیم گفتیم خب تمرکز بذاریم روی اشخاصی که دارن فضای بین المللی رو تجربه میکنن، یا اونجا داره کار زندگی میکنه یا اینجا با اونور داره این مدلی برخورد میکنه. جنس گفتگوها از اون جنس شد. اومدیم جلوتر، باز دوباره یه دسته‌بندی این مدلی داشتیم. اومدیم جلوتر 10-12 تا گفتگو متمرکز بود بر خود خلاقیت توی فضای ارتباطات و کامیونیکیشن. با مدیر خلاقیت من نشستم صحبت کردم، باز دوباره یه دغدغه این مدلی بود. یه قشنگ من ذهنم این مدلی برنامه‌ریزی شده، یا بعد از گفتگوها چیدمانو عوض میکنم یا از قبلش. الان مثال من نزدیک 3 ماه روی یه مجموعه گفتگو 3 اپیزودی دارم کار میکنم. ما عنوان داخلی آخه داریم دیگه، مثلا این اسمش خلاقیت ایرانیه. خب مثلا ما خلاقیت زیر یک سقف داشتیم که یه اپیزودی بود که یک زن و شوهری که کار خلاق با هم میکردن رو آورده بودیم، با هم گروه موسیقی داشتن، گروه دال، و خودشون پروژه‌های تک نفری هر کدوم بیرون داشتن. برای من دغدغه این بود ببینم آقا وقتی زیر یه سقفی جنس خلاقیت چجوری میشه در مقایسه با ارتباط و کار خلاقی که با آدمای بیرونی داری میکنی، اینا چه تفاوتی داره. یه سوال خیلی بی ربط بپرسم. بپرس. الان که داری توضیحش میدی، شنیدن این گفتگو برای من به شدت جذابه. حالا هم به واسطه که من فن دالم، واقعا خیلی موزیکشون رو دوست دارم، هم مثلا این صورت بندیه و احساس میکنم خیلی موضوع باحالیه، خیلی موضوع جذابیه. خب چرا ترند نشده فکر میکنی؟ چون دغدغه آدما نی، سوال آدما نی، مسئله آدما نی. من تو کنجکاویمون شاید به این سمت بره ببینیم چه جوریه. یعنی فکر میکنی که هیچ راهی برای ترندی کردن این کانتنت وجود نداره؟ چرا؟ 1000 تا راه هست. راه سالم و سلامت دیگه. نه توی همون راه سلامت بذار تقسیم بندی کنیم که فرایندی که ما داریم تجربه میکنیم اصلا چیه. ما یه فرایند پیش تولید داریم، بعدش تولید اتفاق میفته. حالا پیش تولیدی که دارم میگم مثلا من خودم دارم میرم مطالعه میکنم در مورد خلاقیت ایرانی برای اون 3 اپیزوده. تا الان 2 ماه خورده، نزدیک 3 ماه، نزدیک 60-70 ساعت محتوا گوش دادم که خودم رو برسونم به جایی که بتونم در مورد اون موضوع دیالوگ کنم. میدونی من میدونم تو هم از این جنس هستی، چون از کیفیت گفتگو و مدل گفتگو تو متوجه میشی. طرف رفته یا مهمانش رو شخم زده کامل متوجه بشه، یا موضوعی که اون مهمان روش داره فعالیت میکنه حوزش رفته شناخت عمیق تری و برای خودش به وجود آورده که بتونه یک گفتگو کننده بهتری بشه. همون کیوردی که خودت گفتی. خب ای کاش میتونستم باید موافقت کنم روی این تیکه. من کاری که میکنم اینه راستش، چون به من یه پروژه مطالعاتی دارم برای خودم شخصی، اصلا ربطی به کارگاه نداره، اما خیلی قرابت موضوعی پیدا کردن، یعنی خیلی اوورلپ پیدا کردن. یعنی من برای خوندن خودم، حالا چه در دانشگاه چه به موازات اون، یه سیری دارم دیگه. یعنی من از الان میدونم که کتابی که الان دارم میخونم چیه، بعدش قراره چه بخونم، و خیلی وقتا سوژه های کارگاه از تو دل این خوندنا به در میاد. یعنی یکی از موضوعاتی که تو مطالعه انطباقی که الان دارم، مسئله اعتماد اجتماعی در ایران، از منظر روانشناختی دارم مثلا بهش در واقع نظری میاندازم. حالا به موازاتش دارم یه سری سابجکت های دیگه هم میخونم. ممکنه که نداره این اتفاق میفته. به این فکر کنم که یعنی میخوام بگم که به فراخور اون گفتگو الزاما، یعنی من دارم یه کار دیگه میکنم که این سوالهای جدیدی برات ایجاد شده که میخوای سوالاتتو با گفتگو با یک مهمان. منم همین مدلیم، منم یک بخشی از این کنجکاوی شخصی.
برای همین اتفاقا میگم تفاوت ما با یک مجری از این جنسه. ما میزبانیم و راه خودمون، اجنده شخصی خودمون رو داریم دنبال میکنیم. و راستش پادکست هایی که من دوستشون دارم از همین جنسه، از همین جنسه، چه ایرانی و چه انگلیسی. یعنی پادکست هایی که تو احساس نمی کنی که به قول تو یک اجندا، یک تیمی نشسته به این داره فکر میکنه که خب دوستان بیاین این ریپورت الان مثلا یوتیوب بیاین ببینیم که در مورد چی. من اپیزود فکر کنم 10-12 بود، با یک پزشک حرف زدم، همون برهه‌ای که هنوز روی قصه مسیر شغلی بودم. یوتیوب من رو تک دیدی دیگه، تو رو یه چیزی میشناسه، انگار تو رو به یک صفاتی، اتریبیوت هایی میشناسه و اون اپیزود مثلا 30-40 هزار بار دیده شد که خیلی عدد بزرگی بود در اون ظرف زمانی کارگاه. و پس از اون من هر باری با یه پزشک حرف زدم خیلی خوب دیده شده. انصافا گفتگوهای بعدی از آب در نیومدن. هیچ وقت من روی اون نرفتم جلو، یعنی هیچ وقت روی اون نرفتم. ولی منطقه اگه می‌خواستی اقتصاد توجه و اقتصاد پول نگاه کنی، آره اینو صرفاً تو رو مدیوم پادکست گفتگو محور البته میشه در موردش روی با این تاکید گفت. من حداقل 2 نوع مواجهه دارم، یا اینکه موضوع برام جذابه مستقل از میهمان، میزبان یا هر دوشون. من دوست دارم الان درباره خلاقیت بدانم، یا نه من برام آقای آذرش مکری آدم جذابیه، با هر کی حرف بزنه من میرم میشنومش، حالا میخواد بازیه باشه، میخواد حسین باشه، میخواد هر آدم دیگه باشه، با امیدوارم یه روز با خودم بتونم باش حرف بزنم. خیلی کم پیش میاد که تو بگی که مخاطب این هستم. یعنی من خودم تصورم اینه که از مثلا 30-40 هزار نفر که کارگاه رو میبینن و میشنون، احتمالا زیر 1000 نفرشون دارن میلاد و فالو میکنن. اون وفاداریه ایجاد شده. کلید واژه‌اش نمیدونم وفاداریه یا نه. مخاطب وفاداره دیگه. یعنی میاد هر کاری که بکنی نگاه میندازه. در مورد فن حرف نمیزنم. نه اینم فن نیست. انگار جنس ماجراجویی و جنس اکتشاف تو رو متوجه شده. چون من با سیاوش سفاریان پور در مورد این تو اپیزود جدید کارت صدا صحبت کردیم. میزبان کاشفه. آفرین. حالا هر چقدر آدمی باشه که توی اون کشف خودش مسیر خودش رو پیدا کرده باشه، مدل شخصی و یونیک خودش رو داشته باشه، امکان این که در طول زمان مخاطبی که همجنس باشه با اون رو پیدا کنه خیلی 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 درست بیشتره. اون زبان الکلام منو جبران کردی. دقیقاً منظورم همین بود، یعنی که خوب، بد، درست، غلط، سالم، ناسالم. میلاد یه جهانی داره، از بد یا خوش روزگارم امروز تصمیم گرفته پادکست درست کنه و یه رودمپی داره. اینکه یه سری آدم‌ها اون رودمپ رو بپسندن، اون شکل به قول تو کنجکاوی یا بازیگوشی یا هر صفت دیگه‌ای که اون براش یک سطحی از مطلوبیت داشته باشه، اون گروه خیلی گروه جذابی میشن. اون گروهی هن که بازخوردهایی هم که به تو میدن خیلی بازخوردهای جنسش زمین تا آره. انگار حتی از لایه‌ای که تو هستی 4 تا لایه رفته پایین‌تر داره به بازخورد میده. آفرین. آره و یه جایی منم تجربهش کردم و اون خیلی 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 حال میده دیگه، خیلی حال میده. خستگی آدم در اینا ریوارداییه که مثلا تو نمیتونی مثلا تومن روش بذاری آقا این انقدر میارزه. یا یه وقتایی میگم یه کامنتایی که حتی ممکنه کامنت مثبت هم قلمداد نشه، یعنی نقادانه باشه، ولی انقدر درسته، انقدر اون کامنت درست داره عرضه میشه که تو اینجوری که تو چقدر خوب شنیدی این گفتگو رو، چقدر درست فهمیدی، احساس میکنی که فهمیده شدی، احساس میکنی که درک شدی. گاهی اوقات دلم میخواد آدمای این مدلی رو کنار خودم داشته باشه. خیلی وقت دارم به این فکر میکنم که یه ایونت برگزار کنم برای کارگاه. تا خیلی با این مدل مثلا اجرای زنده و اینا حالم خوب نیست، یعنی احساس میکنم خیلی کار دوک ایونت جدیدی که کار کرده بودم دیدی چی بود؟ نه چیکار کردم؟ اپیزودو بردن تو سینما پلی کردن، بلیت فروشی انجام دادن، مهمان رو آورده بودن، بعد از اینکه نشسته بودن گفتگو رو دیده بودن، Q&A برگزار کرده بودن. یا ایونت دیگه. من دارم به یه چیزی یک رویداد تجربه محور دارم فکر میکنم، احتمالاً با یک جمع نه خیلی بزرگ. یعنی احساس میکنم که مثلا اگه بیشتر از 50 نفر باشه خیلی اون ارتباط بین‌افردی، چون من وان تو وان ارتباط برقرار کنی. من این کمبوده رو خودم دارم، نمیدونم تو هم اینو تجربهش کردی یا نه. خب یه بخشی از آدمایی که کارگاه رو میشنون من میشناسم. این که میگم میشناسم، خب یه سریشون تو ارتباطات خودم، یه سریشون هم به واسطه کامنت ها و بازخورد اینا تکرار شده که تو یه شناخت باسمه‌ای ولی کلی. یه وقتایی من تو فضاهایی که اصلا انتظارش رو ندارم با یه آدم‌هایی که اصلا نمیشناسمشون مواجه میشم
و واقعا مشعوف میشم که این چنین آدمی داره مثلا کارگاه رو میشنوه و دنبال میکنه و هر از گاهی به این فکر میکنم که چقدر آدم باحال کار درست خفن دیگه هست که به نوعی با من یه ارتباطی داره و من ندارم اون ارتباط رو، میدونی. حالا اینو من در مورد مهمان ها هم دارم، یعنی وقتی فکر میکنم که اگه این آدم ها دور هم جمع شن چه گفتگوهای باحالی شکل میگیره. من بهش فکر کنم یه چیزایی هم تو ذهنم هست، یه کارایی هم ایونت درگیرش بود. دغدغه این داری که کامیونیتی رو نزدیکتر کنی، درگیرتر کنی، بتونی ارتباط رو عمیق‌تر کنی. آره راستش، یعنی هم من 2 تا کامیونیتی دارم دیگه، یه کامیونیتی میهمان ها من، یه کامیونیتی مخاطبینم که خب یه وقتای اورلپ هایی هم با هم دیگه دارم. مسئله‌ای که سمت میهمان ها دارم اینه که خب اینا از جهان های بعضن خیلی دورین و هر از گاهی هم شده که خود کارگاه واسط ارتباطی شده و یه پروژه‌ای شکل گرفته، یه اتفاقایی در اومده، یه همکاریای صورت گرفته. توی بیزنس مدل پادکست غیر ایران یکی از مهمترین درآمدشون همینه. من یادم باشه امشب به چند نفر ایمیل بزنم. خب نه اصلا این یه نکته عجیب غریبه. نه حالا میاد پروژه مشترک حتی طراحی میکنه، کامیشن خودش رو برمی‌داره. ولی برای خود من این رخ داده خیلی چیز جذابیه. برای منم خیلی جذابه. یکی مثلا در آمستردام داره با الان مثلا یه مجموعه و جا فکری تولید کرد با محمد معتمدی و من خیلی وقتا دارم به این فکر می‌کنم که خب یه عالمه اتفاق دیگه میتونه بیفته. یعنی مثلا من یه دوست دارم که چه می‌دونم مثلا طرف آرتیسته، یه بیزینسمنی هم اینور هست و من حتی میتونم سرنخم به اینا بدم که ببین شما روی این موضوع میتونید با هم دیگه کاری بکنین. یه وقتایی هم خودم کردم گرفته و این نخر رو پیونده رو زدم و کارم کرد. لذا یه کامیونیتی اونوره، کامیونیتی اینور سمت مخاطبم خیلی جذاب تره راستش، یعنی چون ناشناخته است تا حدودی و یه وقتایی هم هر از گاهی یه چیزایی هست تو این میشناسم و میبینم و میفهمم که اینجوری هم که با اینا هم میشه یه بازیایی کرد، یه کارایی کرد. یه بازی اینجا منظورم طراحی یه چیزاییه که میدونی یه اتفاقهای برنده‌ای بساز. تو اینکه یه موضوعی ترند میشه مسئله برات نیست، موضوع توی حوزه خودم منظورم مثلا اول پاندمی پادکست فارسی ترند شده بود، یه تعداد عظیمی پادکست فارسی به وجود اومد. توی این 1.5 سال 2 سال اخیر پادکست گفتگو محور ترند شده و اصلا عجیب غریب با کیفیت‌های اصلا آره خیلی ببین آزارم نمیده، نگرانم بعضن میکنه در موارد خیلی مصداقی. یعنی من یک رفتار سوئی میبینم از یک محتوا ساز که احساس میکنم اون رفتار زیان بلند مدت نامشهودی داره. یعنی مشخصا من نسبت به پادکست های تاریخی خیلی مسئله دارم، یعنی احساس میکنم که دارن تحریف میکنن بی آن که خودشون بدونن. پادکست های بزرگ و به نام و شاخصمون هم متاسفانه این اتفاق داره درشون میفته. یعنی من میدونم آدم سالمیه ولی تخصصش روایت تاریخ نیست و تو بهتر از من میدونی که چقدر امر تخصصی روایت ساختن حول پدیده‌ای که خودش روایته و خیلی روایت نمیسازن. ما تو کارت صدای جدیدم در موردش صحبت کردیم. از دید من یه بخش اعظم حتی پادکست فارسی، پادکست تاریخی به ویژه، اصلا پادکست سازی اتفاق نمیفته، صرفاً محتوا رو دارن صوتی میکنن. بعد کلاژیه آفرین دقیقاً و میدونید که میگم آسیب داره از این بره که خب من مصرف کننده که الزاماً اون پیش نیازه رو ندارم یا اون پیش دانسته رو ندارم و میام تو میشینی برای من تعریف میکنی که خب کودتای 28 مرداد این چنین بود و تمام. من با یک توهم آگاهی پا میشم میرم بیرون و خودم میشم ناقل اون آگاهی باسمه‌ای که از تو گرفتم. نشانه هاشو الان داریم میبینیم دیگه. یعنی مشخصاً تحریف های خواسته بعضن و عمدتاً ناخواسته که در تاریخ اتفاق افتاده که از محل بیسوادیه. یعنی ببین اون پادکست هنرستان که یه جایی صحبت کردم که من رهاش کردم، حالا دلایل مختلفی بود، دوش سخت بود و اینا، به فراخور باز یک بازخوردی از یک آدمی که مسلط بود بر اون موضوع و چه خوب که مهربانانه اون بازخورد داد. یعنی اگر که با نیش و تشر بود شاید منم روی رگ دیگه میافتادم و ادامه میدادم. گفت ببین این چیزی که تو داری در مورد مثلا اصل استاتیک میگی اشتباه نیست ولی فقط یکی از تعابیرشه و مثلا ما 16 تا و من نمیدونستم مثلا و واقعا اون لحظه‌ای هم که داشتم روایتش میکردم، یعنی خونده بودمش، فهم کرده بودم، باز سولش فکر می‌کردم که خب راست و درست این است ولا غیر. یعنی خام دستانه یک نگاه در واقع محدود کننده. میخوام بگم که این توی روایت‌های تاریخی ما توی هر عرصه‌ای، یعنی این که تو بیای در مورد یک موضوعی که به غایت میتونه پیچیدگی داشته باشه، میتونه تنوع و تکثر داشته باشه، یه بسته بسازی
در 15 دقیقه مثلا من بیام به تو بگم مشروطه چه گذشت، در 20 دقیقه به تو بگم که مثلا فلان سلسله چگونه پدید آمد و چگونه رو به زوال گذاشت. برای مایی که در واقع در یک برهه خیلی پیچیده و عجیب غریبی از حیات اجتماعی و تاریخیمون هستیم، بدل شده به یک فهمی از تاریخ آنچه گذشتمون. و من حداقل فکر میکنم که این واپسگرایی که یک بخشی از جامعه ما بهش دچار شده محصول همین روایت‌های فست فودی من و تویی اینستاگرامیه. تکبیر. نه یه نکته‌ای هم وجود داره، خیلی جاها هم برای بچه‌هایی که فعال رسانه‌ای محسوب میشن توی اینستاگرام، روی یوتیوب کار میکنن، هم برای پادکسترها این عنوان که عنوان جالبی هم نیست استفاده میکنم که منبر مدرنه. طرف داره استفاده میکنه که صرفاً بالای منبر بره و حتی متاسفانه داری میبینی یک سری هم حالت کالت برای خودشون درست کردن. ارتباط انقدر عجیب و غریبه، طرف دارن میپرستن یعنی میدونی کاملا اصلا یک رابطه نامشروع. من یه توضیحی براش دارم، یعنی اینطور میفهممش که همه ما، من تو همه آدم ها مایلیم هویت یابی کنیم خودمون رو با گروه‌هایی، بر معرفی خودمون، در توضیح خودمون بگیم که ما متعلق به چه گروهی، چه رسته‌ای، فن چه گروه و رسته‌ای هستیم. بندهای موسیقی، بندهای انتלקچوال، اینا هر کدوم خودش مطالعاتی شده در موردش. ولی یه چیزی که دوست داشتم اینو یه جایی تو گفتگومون بگم، حدس میزنم شاید تو با من همدل و موافق نباشی و مثلا خود اینم محل تأمل داره. برای من به عنوان کسی که بیشتر از این که خودم رو پادکست ساز بشناسم، پادکست شنو میشناسم و منم یه کوچولو تجربه زیستم نزدیک تو درس گفتار شنو بودم، دیویدیوهای مؤثر پرسش رو میشنیدم، همین الانش هم برام کماکان این محتوای غنیه. فکر میکنم بالای 90% از گفتگوهای پرگار رو مثلا شنیدم. میخوام بگم من انقدر آلوده و وابسته به این سبک محتوا، ولی اساساً پادکست رو محتوای مهمی نمیشناسم. یعنی تصور میکنم که محتوای مهم کتاب، متن، مجله، زمانی که داره صرف میشه مجله خیلی مهمتر از یه اپیزوده. یعنی منم اینو قبول دارم. بذار باز کنیم یه ذره. آره. چون جنس رابطه‌ای که داره شکل میگیره با محتوا، این محتوای مکتوب تو زمانی که داری صرفش میکنی از یک جنس دیگه یک مدل دیگه ای داری مصرفش میکنی، دقیقاً چه در لحظه تولید چه در لحظه مصرف. بعد تو خودتو توی موقعیت متمرکز قرار میدی. پادکست رو همین الان داریم میگیم که میخوای مثلا تو ترافیک زمانت رو مفیدتر بگذرونی، یعنی کنار یک سری فعالیت‌های دیگه قرار گرفته. اینا چرا به نظرم این امر به نظر خودم بدیهی رو بازش کردم؟ چون هر از گاهی این گوشه و آن گوشه من میبینم و تو هم دیدی و شنیدی که آدم‌ها این فرم‌های محتوایی رو دارن جایگزین خواندن توضیح میدن. من یه جور دیگه ای تو ادبیاتم اینو میگم مدل مطالعه از مطالعه خواندنی به شنیداری تغییر پیدا کرده تو قرن جدید. من میتونم هم موافق باشم هم مخالف باشم. این که داره این اتفاق میفته امری مسجل. الگوی مصرف محتوا از متن به سمعی و بصری میل کرده. دیروز و امروز کتاب صوتی گوش میدی؟ اصلا روز کار نمیکنه؟ نه. ولی چی چون ببین همونم که داریم میگیم الان مثلا یه محتوای صوتی وجود داره، خلاصه کتاب. یعنی اصلا باورت نمیشه من چقدر هرس میخورم. آفرین، منم همینطور. خلاصه کتاب، مرور کتاب، این ماجرا. ولی نکتم چیه؟ نکتم اینه که متن، من اینجا میخوام تأکید بگذارم روی متن، روی واژه، روی کلمه‌ای که روی یک صفحه آمده. در هر فرمی، کتاب، مجله است، گاهنامه است، نمیدونم مقاله علمیه، مقاله عمومیه، پدید آورندهش تأمل ویژه‌ای داشته در پدید آوردنش و اون فرمه شیوه متفاوت و شیوه نیازمند تأملی از مصرف رو میطلبه. تو موقع ظرف شستن نمیتونی کتاب بخونی. شنیدن رو بهش برمیگردم. موقعی که رو تخت ولو شدی نمیتونی یک مقاله بخونی. بایستی در یک آیینی اون کار رو انجام بدی. یک ستاپی میخواد، یک چیدمانی رو میطلب. و علالقاعده وقتی که تو امری رو با یک تأمل بیشتری انجام میدی، هر خروجی که داشته باشی خروجی بهتری. اما اتفاقی که داره میفته این که آدم‌ها اتفاقا دارن این رو جایگزین اون تصور میکنن. من اصلاً بر این باور نیستم.
که مبانی خلاقیت را می شود با شنیدن 1 2 10 اپیزود پادکست آموخت. تو باید متمرکز بشی به متن. آقای شعبان علی درسی داره رو متممش که اصلا روی این موضوع حرف میزنه. اصلا این و من خیلی همدلم با این توضیحش که این ایده که آقا من آدم خوندن نیستم، من آدم شنیدنم، این چه لاتائلیه؟ مگه انتخابیه؟ آقا داداش تو باید بری متن بخونی. یعنی برای یه جاهای همینقدر جدی و قاطع نظرم و نظر شخص منم نیست. یعنی تو یه کوچولو روانشناسی یادگیری بخونی، یه کوچولو اصلا سنت یادگیری در واقع تاریخش رو بری بخونی، میبینی که برای یک مبانی استواره. اینکه حالا یه پارادایمی یه جای عوض شده، من تصور کنم که خیلی خوب تا مثلا بابای من داشته از این مکتب از این متد پیش میرفته، حالا من بیام از این متد. یه فقط تبصره‌ای داره که اینجا یادگیری هم طیف داره دیگه. مثلا من میخوام فتوشاپ یاد بگیرم، علالقاعده ویدیو اون یه مدل دیگه ای کار میکنه. ولی رو مباحث نظری، روی مباحثی که با ایده سر و کار داره، مشخصا در مورد همین تاریخ که با هم دیگه در موردش یه کوچولو گپ زدیم و من فکر میکنم میشه اینجا یه کوچولو با احتیاط از واژه خیانت پادکست های فارسی هم استفاده کرد، از این گزاره استفاده کرد. اموری که فی ذاته نه ساده اند و نه سزاوار ساده سازی هستند رو دارن به خورده من و تو میدن. من اصلا نمیفهمم مثلا تو یک اپیزود تو بخوای فلسفه کانت رو توضیح بدی در 40 دقیقه. ببین اون پادکستر هم داره اینو نمیگه ها که من دارم این کار رو میکنم، ولی تو باید آگاه باشی که تو الزاماً آنگونه مصرف نمیشی. یه مثالی زدی از خلاصه پادکست ها، خلاصه کتاب ها، فاجعه است. میدونی؟ یعنی توهم آگاهی دقیقاً حس این که من به روزم من مطالعه دارم میکنم پیدا میکنم. ما داریم در زمینی داریم حرف میزنیم که سر فن ترجمه یک عالمه گفتمان وجود داره که آقا اساساً ترجمه از یک زبانی به زبان دیگر چقدر داره معنا رو منتقل میکنه، چقدر کش فهمی میسازه، چقدر روایت مترجم. بعد تو اوردی دسته دوم داری یک ترجمه رو میگیری، میخونیش و میفهمیش، یه فهمی داری ازش، اون فهمه رو داری خلاصه میکنی. کاش این باشه، خلاصه سازی تو هم میخوای مخاطب محور کنی. آقا بذار مثلا بهت بگم چیه. یک سری از این کسب و کار خلاصه کتابی نمیرن کتاب رو بخونن خلاصه کنن، میرن خلاصه کتاب انگلیسیه رو برمیگردونن. و میدونی آسیبش کجاست؟ آسیبش اینجاست که از آدم‌ها میپرسی که مثلا میگه من فلان کتاب رو خوندم، میگم کدوم نشرش رو خوندی؟ مثلا میگه نمیدونم، پادکستش رو شنیدم. میگم کدوم پادکست؟ نمیدونم، 20 دقیقه بود مثلا. بعد میدونی اون آدمه با اون فهم 20 دقیقه‌ای شروع میکنه به دکترین درست کردن، شروع میکنه به ابراز فضل و افاضه کردن و من دارم پررنگ میبینم اینا. نمیدونم، حالا من دچار نزدیک بینی ام، من حساس شدم که آدم‌های بسیاری در مورد همه چیز امروز میدونن، خب در مورد همه چیز اطلاعات دارن، بعد دانش رو همینطوری کپسولی. حالا یه نکته‌ای که وجود داره، تو در مورد جوامع شفاهی مطالعه داشتی، اطلاعات داری یا نه؟ در حوزه مردم شناسی احیانا هم جامعه شناسی هم رفتار شناسی، یعنی تو حوزه‌های مختلف دیگه. ما جوامع فرهنگی شفاهی که سینه به سینه منتقل میشه، بعد هم فرهنگ تو همه چی هست دیگه. خب ما توی منطقه‌ای هستیم که همه چی شفاهی داشته انتقال پیدا می‌کرده. یکی میومده با صحبت، قصه تعریف کردن، سخنرانی کردن، بالای منبر رفتن کمک می‌کرده که یک چیزی زنده بمونه، یک چیزی انتقال پیدا کنه، سینه به سینه بره. برای همین تو این مناطق این جنس میشه. ببین تو میبینی خیلی ها صرفاً، حالا که پادکست هم انقدر اهمیت داره، نمیان بگن پادکست داره به ما مطالعه میرسونه، آموزش میده، یادگیری داره، از این جنسه. ولی تو این منطقه این مدلی دارن مصرفش میکنن. فرهنگی ما میخوره. موافقم. آره اصلا علت این که مطالعه به اون حالت سنتی منظورم هیچ وقت توی این منطقه وجود نداشتم همینه. ما تعارف که نداریم، باید زیرساخت گذشته خودمون و زیرساخت اجتماعیمون رو همونجور که هست بپذیریم دیگه. جامعه ما جامعه روستایی بوده. اگه بخوام توضیح تو رو بدل به 2 سوال کنم، یکی این که چرا پادکست‌های گفتگو محور دارن کار میکنن و دو این که چرا این اتفاقی که من شرحی برش آوردم داره میفته. من یه فرض دیگه در کنار این فرض دارم که چرا پادکست‌های گفتگو محور در سالهای اخیر توفیق و موفقیتی به نظر داشتن و اون این که ما رسانه‌های مستقلی که آزادانه تا حدی
در فرمی با کیفیت اینجا یعنی سر و شکل درستی داشته باشن، یک دیالوگ درستی در بگیره نداشتیم. یک انحصاری وجود داشته به اسم صدا و سیما که اگر که گفتگویی هم در میگرفته تو کانتکست اون رسانه و قواعد اون رسانه بوده. ما چشممون و گوشمون عادت کرده بوده و رسانه‌های خارج از ایران هم خیلی توی این حوزه کار معناداری نکردن. مثلا تپش فلان خواننده رو می آورد در مورد حواشی بوده دیگه. آره یعنی میخوام بگم که سرگرم کننده داغ موضوع روز درود بر تو. یعنی میخوام بگم که حتی محتوای سبز و تاریخ مصرف نداشته باشه و عمری باشه. البته میخوام بگم که ما در همین فرهنگ و در همین بافتار فرهنگی یک پروژه درخشانی داریم به اسم تاریخ شفاهی. خب خدا رحمت کنه آقای لاجوردی رو. یعنی میخوام بگم که در زمان خودش واقعا پروژه درست معنادار و من زمانی احترامم برای آقای مرحوم لاجوردی بیشتر شد که تاریخ خانواده ایشون رو که شما بری ببینی و چه گرفتاری هایی داشتن اینها پس از انقلاب 57 و تو رگه‌ای از حب و بغض در هیچ کدوم از گفتگوهاش نمیبینی. یعنی ببین من اگر که بودم احتمالاً دکتر یعنی ایده‌مو میذاشتم برای اینکه بیام خونخواهی کنم، بیام مثلا میدونی انتقام خودم بگیرم از اون میدونی در کمال شرافت و سلامت واقعا این کارو کرد و دمش گرم. من میخوام بگم که توی این کانتکست اون یه اینطور پروژه‌ای هم ما داشتیم که میگم هنوز میتونه ریفرنس باشه، هنوز برای من. پس یکیش این که ما نداشتیم، هنوز هم فکر میکنم که ما خیلی کم داریم گفتگوهای این چنینی، میدونی، برای نیچ مارکت ها، برای حاشیه ها، برای موضوعات خاص. من لهله اینو میذارم یه پادکستی باشه تمرکز کنه رو موضوع جامعه شناسی، تمرکزش مسئله فلسفه باشه، تمرکزش مسئله تو هم از این جنس دوست داری. آره پس یعنی تخصصی باشه که آقا یه موضوع که خودم نمی‌کنم و یکی دیگه بکنه. آقا تو وایسا فقط مثلا روی موضوع. تو هم یه جوری داری میگی انجام میدی دیگه. ببین خودت گفتی دیگه، گفتی الان من تمرکزم روی تفکر نقادانه است. میشه اینطوری. یا حتی حوزه هنری میخوام بگم که یه عالم و تو میدونی که تو پادکست‌های انگلیسی ما داریم یا عالم تو هر موضوعی که تو بگی. من فکر می‌کنم که از حوصله بس خارج. اتفاقا من فکر کنم به لحاظ اقتصادی هم تمرکز بر پادکست‌های حاشیه‌ای، حاشیه به لحاظ کمیت خیلی میتونه موثرتر باشه، چون تو مخاطب محدودی داری ولی مخاطبین محدودن که میگردن تو رو پیدا میکنن و راحت‌تر کسب و کار این حوزه به تو اعتماد میکنن و راحت‌تر میتونی مانیتایزش بکنی. حالا اگه دغدغه یه اتفاق بعدی که افتاده توی مدل درآمدزایی که برای پادکست‌ها وجود داره، حالا بنده خدا به عمدم نکرده، علی بندری اومدش برای اینکه سازوکار بده در مورد این صحبت کردش که میشه رفت سمت این که معیار رو بذاری برای هر 1000 دانلود یا 1000 پلی یک عددی. گفتگو سال 94 اتفاق افتاده. از 94 تا الان مسئله سر جاش مونده که هر 1000 تا پلی، 1000 تا دانلود پادکست فلان عدد و ارقام ارزش داره. از اون ور آژانس‌ها که هیچ شناختی ندارن، هیچ کار جدی توی این حوزه انجام ندادن، خود برندام اونو مترو معیار قرار دادن، میان میشینن صحبت میکنن و نمیدونن اصل ماجرا کامیونیتی اطراف یک پادکسته. اهمیت توی اونه، نه توی میزان پخش شدن یا شنیده شدن یا دیده شدنش. مطمئن نیستم مارکتی داره یا نه راستش. یعنی ما چیزی تحت عنوان مثلا بازار پادکست داریم در ایران رو نمیدونم. بازار معنی این که یه حجم مشخصی رو به رشدی وجود داشته باشه. حد همین عددا انقدر کوچکه بله. ولی یه اتفاقاتی داره میفته. ببین وقتی تو نگاه میکنی که کسب و کاری متمرکز بر این داره راه میفته که بره سراغ این که پادکست ها رو مانیتایز کنه و از اون ور میره شروع میکنه به برندا پادکست معرفی کردن، این نشون دهنده اینه که یه اتفاقی قراره بیفته. موافقم. ولی اگر که در مورد امروز و حالا صحبت بکنیم، من فکر میکنم که عددم خیلی تخمینه و هیچ فقط مشاهده محدود خودم. مثلا ما 100 تا پادکست احتمالاً داریم که اینها یک یا چند بار تجربه جذب اسپانسر داشتن و احتمالاً این تجربه‌های تکرار پذیری نبود. یعنی برند A اومده به اسپانسر پادکست B شده در یک اپیزود و تمام شده. و تو بهتر از من میدونی که این اتفاق در امر مدیریت رسانه یعنی شکست اون رسانه که تو ریتنشن نداری، بازگشت نداری. لذا میخوام بگم وقتی که انقدر جامعه کوچکه، از اون ورم تعداد کسب و کارهایی که به مثابه اسپانسر ورود میکنن تعدادشون محدود. لذا در یک برهه زمانی احتمالاً میان مدت به سمت بلند مدتی بتونیم به یک بازار صداش بکنیم یا خطابش بکنیم. خبر خوش برای ما ایرانیان اینه که ما به واسطه دسترسی به پلتفرم‌های خارجی که با ارزی جز ریال با ما حساب کتاب میکنن تا حدی میتونیم روی درآمدهای در واقع پسیوش حساب بکنیم، درآمدی که به ازای تبلیغات و غیره در میاد
و اونه که به نظرم این کامیونیتی رو زنده نگه داشته و برای نیو جوینرها جذاب میکنه و اتفاقا جذابم هست صادقانه. اگر که عدد ارقامش خیلی کمه، حتی برای ما کم محسوب میشه به خاطر اینکه هزینه هامون بالا، ولی برای کسی که صرفا داره مثلا با گوشی صدا ضبط میکنه و اینا ببین کماکان فکر نمی کنم که واقعا برای یک نفر، حتی نه یک تیم، یک پادکست متوسط میتونه یک ممر درآمد باشه، ولی نسبت به آلترناتیو های دیگر فکر میکنم عددش عدد خیلی پرت و پلایی هم نیست. ولی نکته‌ای که میخواستم بگم به طور مشخص این بود که مسئله مانیتایز کردن پادکست، باز دوباره میخوام تمیزش بدم از سایر انواع محتواها و حداقل اون چیزی که من خودم دارم تجربهش میکنم، خیلی در بند قواعد عددگذاری ها و فرم ها و فرمول ها نبوده و نیستم و راستش رو بخوای حتی نمیدونم که چیه و چگونه است. میدونی من اینطوری چیزی که الان تو مارکت وجود داره رو نمیدونی یا نمیدونم خارج واقعا. از ایرانش رو نمیدونی؟ تصورم اینه که خارج از ایران هم همینه که من میگم. خب اینم اینه که من میلاد قیمت رسانه خودم رو تومن وضع میکنم. من میگم که آقا من در ازای این نوع از معرفی یک تومن از شما دریافت میکنم با این شرایط. خب یه چیز جالبی بگم، مثلا همین دوک که چند بارم تا الان اسپردی سهام برمیداره حتی. بله اونو شنیده بودم. بله یعنی تو ببین به یه جایی از قدرت میرسه که میگه آقا من برای این که بتونم تأثیرگذارتر تو رو تبلیغ کنم شریک تو میشم. یه برند تولید اکسسوری و ماگ و اینا بود که فکر میکنم یه دیل مشابهی باشون داشت، یعنی سهامشو گرفت و دیگه الان از اون به بعد که تو همه اپیزود داشت هست. حالا مطمئن نیستم این روایت دقیق و واقعیه نه، ولی اینا هم در نظر بگیریم که به هر حال ظرف زبانی و ظرف جغرافیایی و جایگاه رسانه‌ای توی لیگ دیگه میشه به یه اینطور چشم‌اندازهایی هم تصور کرد و راستش رو بخواید توی همین جهان پادکست فارسی هم یکی دو تا تجربه کوچکتر مشابه من سراغ دارم که در واقع یک پادکستری سعی کرده سهام یک بیزینسی رو بگیره و معرفیش بکنه. خواهم بگم این تجربه برای من حداقل به عنوان کسی که مواجه شدم با یه اینطور چیدمانی به نظرم چیز خوشایندی بود، یعنی چیزی بود که نشون میده این فضا رو داره یه لول حرفه‌ای‌تر می‌کنه. ولی اگر پرسش تو من این گونه میفهمم که یک خیلی به نظرم قاعده مندی نمیشه براش وضع کرد که آقا من اگر که 1000 تا میشنوم این 1000 تا ایگرگ تومن بعد مثلا فاکتور بشه، چون همونطور که به درستی اشاره کردی کامیونیتی با کامیونیتی تفاوت‌هایی داره، یه ارزش‌هایی داره و راستش من حداقل اینجا هم انتخابم بوده و هست که خیلی شخصی‌تر برخورد کنم. خودمونی بگم برای من معیارم اینه میلاد تو چقدر برات میک سنسه که بیای بیزینس رو معرفی کنی، فارغ از اینکه چند نفر میشنون چند نفر نمیشنون. تصورم همین نیست که عدد پرت و پلایی دارم میگم که اگر که بود احتمالا آدمو به میگفتن پرت و پلاس. میدونی چی میخوام بگم؟ اینه که عدد گذاری رو خودم میکنم با شناختی که از آدینس هم دارم، با شناختی که از اسپانسر هم دارم و یه اتفاقی هم البته میفته، اون کسی هم که میاد سراغ کارگاه برای اسپانسرشیپش تا الان حداقل عمدتاً اینجوری بوده، تک و توک هم بوده که به قول تو از آژانس‌ها و اینها لید اومده، واسطه‌های نقش ایفا کردن، ولی قاطبه‌ای که مستقیما سراغ من اومدن بی اطلاع از آنچه که هست کارگاه نبودن. یعنی اون آدمه با پیش‌فرض 2 تا اپیزود دیده مسئله، چون ببین بعضی از اینایی که تماس میگیرن واقعا برای من آزاردهنده است، دیالوگ حتی 2 دقیقه‌ای، چون قشنگ کامل مشخصه طرف هیچ شناختی نداره، حتی یه خروجی ندیده، یه اپیزود نشنیده. حالا راستش بخوای برای من نمیدونم تو اینو چجوری داری هندل می‌کنی، برای من چون خیلی راستش نامطلوب این گفتگوه منم میکوبم. نه من راستش بخوای با یه ایجنتی، یعنی کلا میدم به یه آقایی که اون کاراشو یعنی برام واسطه گذاشتی. آره یعنی برام چیزه میک سنسه که اصلا یه مارجینی از این درآمده رو حذف کنم ولی وارد این نگوشییته نشم که آقا اینو کی منتشر میکنی 2 تومن کم کن 3 تومن زیاد کن. میدونی اون قواعد منو میدونه، اون فیس میشه مذاکره میکنه و بر من آزاردهنده است دیگه. چرا؟ چون نگاهی که به دارن نگاه کالاییه، یعنی هویت برات قائل نمیشه. بعد از این ورم حتی این نقدو به تولید کننده هم دارم یعنی صرفا به برند و واسطه ها ندارم، به تولید کننده هم دارم. طرف میاد همینطوری یه عددی رو میگه من مثلا انقدر پلی دارم، عددم انقدره و کاری نداره که کسی که میخواد تبلیغش رو کنه یا معرفی کنه کیه، چیه، چه قصه‌ای داره، اصلا ارتباطی داره نداره. الان من دارم نگرانترم میشم. چرا؟ چون دارم نگاه میکنم میبینم برنامه‌های گفتگو محوری
که سازمانیه، که سفارشیه، که با فاند داره راه میفته، هی داره پرتکرار میشه. چون میدونم زمان جنگ میان با وزیر مملکت گفتگو میکنن، منتشرش میکنن روی یوتیوب. چقدر ما برنامه‌های گفتگو محور سیاسی داریم و الان من احساس میکنم این قضیه حتی داره وارد، چون اونا هم مدل درآمدزایی میشه دیگه، که سفارشیه، کار میسازم براتون، این عدد و ارقام فلان بیساره. من فکر میکنم داره وارد فضای گفتگو محور هم میشه. شده. خب این ترسناکه، بر من ترسناکه، به خاطر اینکه کار ما رو خرابتر میکنه. چون یه قشر جدیدی از تولید کننده میان که صرفاً دنبال سفارشی سازیان، دنبال سفیدشویی‌ان، دنبال حاشیه ایجاد کردنن، دنبال پرسونال برندن، حتی دنبال پرسونال برندن. ببین راستش منم مواجه شدم حقیقتا شخصا توی کارگاه. حدس قریب به یقینم اینه که تو هم شدی. آدم‌هایی که خواستن میهمان تو باشن در ازای جبران خدمت. بله. از اپیزودهای اول این درخواست یا پیشنهاد یا شکلی از درخواست همکاری وجود داشت، حالا به انواع مختلفی. و راستش هنوزم هست و هنوزم برام عادی نشده. میدونی، یعنی به نظرم یک امر، برای من امری غیر ارگانیکه. اصلا نمیخوام وارد بحث اخلاقی قصه بشم و اینا، اون یک مبحث دیگریه، منظر دیگریه. در مورد کارکردش مسئله دارم، میدونی، و حتی تصور میکنم که همونطوری که من احتمالاً اگر که سیاهه یک پادکستی رو ببینم احتمالاً میتونم بفهمم که این نمیخوره ها، به قبلیه و بعدیه نمیخوره، احتمالاً در مورد پادکست دیگه همین چنینیه. و حالا اون مناظری که تو گفتی، یعنی از منظر مثلا سیاسی، اجتماعی و رویکرد دیگه هم که خب آره هست، و انتخاب من حداقل موضوعی که نمیتونم روش تغییری ایجاد بدم و خیلی هم باهاش ور نرم، میدونی، یعنی اون جایی که خودم میتونم یه تأثیر روش بذارم، یه مثلا تغییری درش ایجاد بکنم. ولی خیلی با تو همدلم و موافقم. یه کوچولو شاید اندازه تو هم نگران باشم که رفتار سوء دیگری بر رفتار و زیست و کار من هم اثر سو بگذاره. چه کار میشه در موردش کرد نمیدونم. امیدوارم که منم نمیدونم دارم پیش میرم ببینم چه اتفاقی میفته. یه چیز دیگه هم که برای من آزاردهنده است، من هیچ وقت نیومدم نگاهم این باشه که کوزی کورنر برام ابزار پرسونال برنده و به واسطه همین مخاطب داره منو چوب میزنه. چه مدلی؟ اینکه تو کی هستی که در مورد فلان چیز نظر میدی؟ کی گفته به تو که در مورد مثلا خلاقیت بشینی حرف بزنی؟ پیش خودم میگفتم آقا نباید بیام سوء استفاده کنم از پلتفرمی که ساختم، ولی انگار مخاطب اون جنس رو میخواد. کاملا با تو موافقم و فکر میکنم که در اینو میتونم بگم در الگوی مصرف ایرانی کلا با صفت اطلاق کردن به ایرانیان و اون ژانر خلقیات و اینا یک انادی دارم. ولی اینجا راستشو بخوای مشاهده من اینه که اگر که تو به عنوان میزبان خیلی قاطع حرف بزنی، خیلی تاپ دان برخورد کنی، خیلی موضع دانایی ورداری و تحمیق کنی به نوعی مخاطب رو، انگار مخاطب براش خوشایندتره، انگار اون اسطورگیه کار میکنه. چراشو یه نظراتی دارم که چون خیلی خامه بیانش ترجیح میدم نکنم، ولی این آره هست. یعنی هر چقدر که تو از خودت یک کرکتر من همه چیز را میدانم بیشتری عرضه بکنی، این مقدمه رو نگیری که به نظر من فلان به عنوان امور قطعی بیان بکنی، احتمالاً بهتر کار میکنه و آدم‌ها هم انگار ترجیحشون اینه که با ایده های قطعی مواجه بشن تا با پرسش هایی. کاری که من میکنم راستشو بخوای شاید خورده خودخواهانه مثلا به نظر بیاد. من این شکلی هم که کامنت ها رو یا بازخورد ها رو با مثبت و منفی تقسیم بندی نمیکنم. از یه جایی به بعد با درست و نادرست، وارد و آره وارد یا ناوارد. یعنی مثلا اگر که یکی در بیاد به همین چیزی که تو میگی، آقا اصلا تو کی که در مورد فلان موضوع افاضه کردی، فارغ از اینکه کامنتش کامنتیه با بار منفی، کامنت واردی فرضش نمی کنم. خب چون اون فرد احتمالاً یا نشنیده اون گفتگو رو یا درست و به تمامی نشنیده، که اگر آنچنین شنیده بود متوجه می شد که نه من و نه میهمان مشخصاً در مورد اون موضوع خاص امری قطعی رو بیان نکردیم، یک نظری دادیم در میان بی نهایت نظری که روی اون موضوع وجود داشته. لذا از دایره کنشگری من خارج میشه پاسخ به اون کامنته. کاری نمیتونم براش بکنم اینجوری هم. ولی ممکنه که کامنتی باشه با بازخوردی به شدت تند منفی، ولی کامنت وارد باشه، من یعنی بفهمم که اون آدمه فهمیده که چه اتفاقی افتاده. اونجا برای خودم یه عملیاتی قائل میشم که
حالا اون عملیات الزاما پاسخ به اون بازخورد نیست، ممکنه یک تغییری در معنیش ممکنه باشه، ممکنه نباشه. البته اینم بگم که فهم من از درست و نادرستم طبیعتا نسبیه، یعنی ممکنه که بیان که متوجه باشم من هم در واقع برخورد عاطفی و لحظه‌ای بکنم و یه درستی رو نادرست قضاوت کنم در لحظه. نمیدونم این تجربه رو تو هم داری یا نه. من هنوز با یه کامنت بد ناراحت، با یه کامنت خوب خوشحال میشم. خب یعنی میخوام بگم که کمیتش تأثیری در حس من نسبت به اون کامنت ایجاد نکرده و بعضن خیلی هم نقطه زنن دوستان و میسوزونه تو رو، ولی کم کم دارم تمرینش میکنم که با واسطه بخونم کامنت ها رو. یعنی چی؟ یعنی همون چیزی که گفتم با میهمان سوژگی رو از خودم برمیدارم، سوژگی رو میذارم روی اون محتواه. اون آدم احتمالاً نه منو دیده نه منو میشناسه و بهش هم حق میدم. اگر که فرضش بر اینه که من پروژه گرفتم که بیام اون پادکست رو بسازم، شکلی هم که خب به هر حال داره در جامعه زیست میکنه که اعتماد امر دشواریه. حق داره به این فکر کنه که آیا تو وسط این وانفسا یکی اومده در مورد موضوعی حرف زده که یه خورده شایبه برانگیزه، خب 10% میتونم باهاش همدل باشم که حالا با این همدلی کامنتشو بخون شاید یه چیز بیشتری از توش در آورده. خودت متر و معیاری برای خودت گذاشتی که چجوری تشخیص بدی؟ چون گفتی من مصرف کننده پادکست جدی هم هستم دیگه، که متوجه بشی این پادکست سفارشیه، این پادکست مهمانه مثلا پی تو پلی کرده اومده. ببین اینجا باید خیلی مصداقی ورود کنیم که فکر کنم از امکاناتمون در این گفتگو خارجه، ولی به نظرم انقدر گل درشته که عیانه. یعنی میدونی، یعنی مثلا تو اگر آقا جان نیست، یعنی مخاطب به نظر من فقط مخاطب جدی بازیگوش تیزهوش علالقاعده. بله بعضی پیش خودشون این مدلی اینو جدی میگم ها، یعنی نمیره سمت این که این برنامه یه پیش تولیدی داره، تولیدی داره، پس تولیدی داره. فکر میکنه مثلا تو آوردی تو همون فاصله من اپیزود تو رو دیدم، رفتم مثلا رو بوک کردم، باهاش گرفتم، منتشر کردم، اینقدر تاپیک مهمیه که پس فردا توی مجله فلان هم دارن درمش، بعد یهویی یارو اینطوری که عجب گادیه، عجب بوتیه. من اینجا باید به همکاران سابق و البته تا حدودی امروز هم یه خورده پای اونا رو وسط بکشم و اون دوستان حضرات حوزه ارتباطات و روابط عمومیه. خب ما یک رسته‌ای داریم به اسم پرسونال پی آر، بله، که حالا پرسونال برند هم در موردش حرف زده میشه. امر متداولیه در جهان، برای خودش ترم هایی داره، پرنسیپی داره، ادبیاتی داره. مثلا پرسونال برند سیاسی داریم، پرسونال برند تجاری داریم و یکی از کارهایی که مشاورین این حوزه انجام میدهن، تصور بفرمایید که بنده تصمیم میگیرم که در حوزه شکاندن گردو برای خودم یک هویت برندی بسازم، خودم رو بکنم نامبر 1 شکنندگان گردو در ایران. خب یک متخصص پی آر میشینه کنار دست من، میگه که خب تو این کانتنت ها رو تولید کن، توی این برنامه حضور داشته باش، با این رسانه ها حرف بزن، بلا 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 بلا. آیا کل نفس این اتفاق رو ما باید نفی کنیم و بگیم اشتباهه؟ به زعم من نه. در شیوه پرداختش میشه نقد وارد کرده. خب اگر که من برم به فلان رسانه و فلان رسانه و فلان رسانه کارت هدیه و پول پاشی بکنم که بیاد میلاد رو معرفی بکنه به عنوان نفر اول در واقع گردو شکنندگان ایران و مثلا جایزه ملی واسش در نظر بگیریم، نخبه ایرانی و این چیزا، خب رفتار ناسالمیه، رفتار نابالغانه‌ایه و اون سنسورایی که تو میگی دیتکتش میکنی به واسطه حضور در این فضا رو احتمالاً آدمای با شعاع مثلا 2 متری تو هم سنسش میکنن، ولی اون تودهه، اون خیلی عظیم نه الزامه و این میشه سرآغاز یه سری کلاهبرداریه. حالا بریم خورده جدی ترش بکنیم، یعنی تو فضای کسب و کاریمون همین الانی که داریم حرف میزنیم، نه با ظهور پادکست‌های گفتگو محور که از حداقل 6-8 سال پیش این بخشی از فعالیت حضرات مدیر روابط عمومی سازمان‌های مختلف بوده، حداقل در کسب و کارهای کنفرانس ملی‌ها رو یادت میاد زنگ می‌زدن. بله. یعنی میخوام بگم که اینا رفتارهای مرسوم شده‌ایه و تو حوزه پرسونال برند هم این اتفاق در واقع وجود داشته. همین روزه رو خوندم که این جنبندی رو داشته باشم که نفس وجود فعالیت‌های حول یک برند شخصی رو من بد قلمداد نمی‌کنم. مبانی و شیوه ها و روش هاست که مسئله داره. قبل از گفتگو در مورد یکی از شخصیت‌های خیلی شاخص اکوسیستم استارتاپی صحبت شد که به خودتو اپروچ کرده که تو پادکست تو باشه و حاضر بوده مبلغی رو بهت پرداخت بکنه و تو نپذیرفتی. خب اون آدم رو من از نزدیک میشناسم و میدونم که خیلی آدم درستیه، خیلی آدم مسلطیه و احتمالاً تو اگر ارتباطی داشته خودت اصلا دعوت می‌کردی از آدم. اون چه که در واقع ناخواستنیش میکنه اینه که اون مدیر پیاره، اون مشاور رسانه‌ایه بازیه رو بد میچینه.
اگر که من کسب و کاری دارم که 6 ماه کار کرده، پر از خطاست که من توی 3 ماه توی 16 تا پادکست برم مثلا بشینم با 12 تا رسانه حرف بزنم. اگر که من یه آدمیم که یه بیزینسی رو خارج از ایران توی اوج دوران پاندمی فاند کردم و با یه عالمه علامت سوال تونستم یه فاندی بگیرم و اگزیت بکنم، حالا همه اینام علامت سواله و یک بازی نبودم و حالا شدم ناجی ایران و ایرانیان و مثلا دارم کمپین را میندازم و هر 2 هفته توی 16 تا پادکست حضور پیدا میکنم. خب اینا شائبه ایجاد میکنه دیگه. یعنی این کوتاه نظریه که ما فکر بکنیم که آدم ها نمیفهمن. آره ممکنه توده نفهمه، ممکنه تا یه جایی از بازی به جلو، ولی تو این تصویری که داری میسازی رو بر چی داری استوار میکنی؟ چند نفر میخوای تو رو بشناسن و با چه کیفیتی تو رو بشناسن؟ میدونی چی میخوام بگم؟ دنبش گو به قوله. یعنی تو همه این کارا رو داری میکنی، در نهایت بر هیچ استواره. تو فقط داری به شکل خیلی تصنعی یک تصویر، یک پورتری از خودت میسازی که پورتره رو که نگاه میکنی هیچ بافتی توش نیست، هیچ متریالی توش نداره. و اون لحظه نکته پایانی، همه فعالیت هایی که حول ساخت یک برند شخصی صرف میشه اصلا تو پول بده ها، مادامی قابل توضیح و قابل دفاعه که بتونه منتج به یک حیات ارگانیکی برای اون برند شخصی بشه، به همچون یک برند تجاری. این دوستان و حضراتی که میدونیم تمام فکر میکنم در مورد کی حرف میزنی، همون لحظه‌ای که اون هزینه کردها و اون اعمال تصنعی رو قطع بکنن، بسان اینکه تو یه سوراخی توی بادکنکی کرده باشی در بیرون بادکنک هم میخوابه و این نه کار کردی داره و فقط تو داری شو رو به هم میزنی، صحنه رو داری خراب می‌کنی. ببین تعریف غلطیه دیگه. صرفا فکر میکنم پرسونال برند کردن یعنی به عنوان یک شخص تو اورنس بالایی داشته باشی، ولی قصه این نیست. خیلی خیلی صورت بند این تیکه هم به نظرم توضیح درستی بود. آره مهمه که من رو چند نفر بشناسن، خیلی مهمه، ولی کیفیت کسایی که میشناسن اهمیت داره. منو با تو دنیای چی میشناسن؟ میدونی این که من بگم که من آقای ایکسو مثلا تو 16 تا پادکست دیدم، اوکی این یک متریه دیگه، به هر حال اورنسه اون عدده یه متریه، ولی من چی میخوام در مورد اون آدم بگم؟ در موردش چه خروجی داشتم؟ چه اثرگذاری داشته؟ چه روایتی داشته که اون روایت اون آدم رو ارزشمند میکنه برای شناختن؟ تجربه من ثابت کرده کسی که دنبال عدد بزرگی توی پرسونال برندشه یا کلاهبردار شده یا پکیج فروش، که همون پکیج فروش هم یه جورایی کلاهبرداری هست. دیده من راستشو بخوای اصلا نمیدونم به چه دردی میخوره صادقانه. یعنی نمیدونم کار کردش چیه. 50,000 نفر من بشناسم، یه شهرت خیلی باحاله، خیلی حال میده. ببین یه سری اپروچ دنبال 50,000 تا شناختن نیست. تو میبینی مسیری که داره میچینه دنبال اینه که 4 میلیون تا 4 میلیون مخاطب داشته باشه، 5 میلیون گروه مخاطب داشته باشه. کلاهبردار پکیج فروش رو میخوام بگم که بیا اونا رو اصلا بذاریم کنار دیگه. اون که اجنداش مشخصه، برنامه‌اش مشخصه. باز اون به نظر من شریف داره عمل میکنه نسبت به اون کسی که داره با سوار شدن روی موجای احساسی اون مخاطبه رو برای خودش ایجاد میکنه. من این شکلی هم که ترجیح هم این بوده همیشه صادقانه که اگر که یک سری آدم رو قراره در قامت یا در موقعیت معاشر فرض کنم، در قامت آشنایانی که هر از گاهی قراره باشون حشر و نشری داشته باشم، معاشرتی داشته باشم، اون آدمه از خودم مثلا 2-3 لول چیزتر باشه. فن داشتن به نظر من امر نامطلوبیه. فن من رو کوتوله نگه میداره، میدونی؟ چون وای بر حال اویی که من از او نیم سانت بالاتر باشم، میدونی؟ و ترجیح میدم و واقعا این انتخابمه که بچپونم خودم رو به زور معاشر حسین نگه دارم، چون او از من مثلا توی موضوع ایکس و ایگرگ گذشت مثلا 3 سانت بلندتره و من میتونم از کناره مثلا منم یه نیم میلیمتر بلندتر شم و برای خودم صادقانه یک زنگ خطره که احساس بکنم یکی داره مجیز منو میگه و یکی داره تمجیدی میکنه که من اصلا سزاوارش نیستم، خودم که دیگه خبر دارم توم چه خبره. و راستش اون چیزی که باعث واقعا خوشحالی میشه و فخر میفروشم خودم به خودم بابتش اینه که مواجه میشم با آدم‌هایی که از خودم خیلی قد بلندترن، از خودم خیلی آدم حسابی ترن، از خودم خیلی آگاه ترن، مشرف ترن. در کثرت اتفاق نمیفته. حتی میخوام بگم حسین اینو فاینانشیالی هم بخوام نگاه کنم، کاملا اقتصادی هم نگاه کنم، اون آدم کارکرد اقتصادیش برای من بیشتره راستش.
من با تو میتونم یه بیزینسی ستاپ بکنم، یه پول خوبی از توش در بیاد احتمالاً، اصلا خودمو بچسبونم به تو با تو یه کاری بکنم. ولی با اون آدمی که قراره حواری من باشه چی کار میخوام با اون بکنم؟ هر وقت یه کامنتی میگیرم، مثلا یه جایی که ایمیلی میزنه که مثلا یه حال تشکر خیلی غلیظه، باور کن میترسم. یعنی اینجوریام که ببین خیلی داره حال میده ها. من به خودم هی یادآوری میکنم این یه نفر فکر نکن خبری ها، تو چرا توهم نشی یا نمیدونم فلان نشی، چون این یادآوری هم مهمه. من خیلی با این گفتگوه و با تو احساس نزدیکی دارم، به خاطر اینکه هم جنس محتوامون، هم اپروچمون، هم مدل گفتگو کردنمون شباهت داره به هم. دغدغه‌های شخصیمون رو داریم دنبال میکنیم، دنبال یادگیری هستیم. مهمان که دعوت میکنیم دنبال این نیستیم که مهمانمون رو حقیر کنیم تا توجه بیشتری بگیریم، یا جلوی مهمان توی یک موقعیتی قرار بگیریم که مخاطب بفهمه که من از مهمانم بیشتر میدونم. اینا نشون دهنده اینه که من و تو یه اشتراکات مشخص جدی داریم و وقتی داری در مورد این صحبت میکنی که نگاه هم اینطوریه، اپروچ هم این مدلی، دنبال این هستم، میبینم ما خیلی در هم تنیده ای و این احساس نزدیکیه بر من فوق‌العاده است، به خاطر اینکه توی این فضا کمتر تجربهش کردم. با اینکه با این همه از بچه‌هایی که برنامه گفتگو محور میساختن و از اونور تو صنعت پادکست فعال بودن نشست و برخاست داشتم. من خیلی کم میشناسم بچه‌های پادکست ساز رو، خیلی هم ارتباطی نداشتم راستش بخوای. به تعداد انگشتان یک دست نیستن پادکسترهایی که میشناسمش. فهمی که من از فضای پادکست فارسی دارم به طور کلی، تعدادی مثلا 20-30-40 تایی رو میتونم به عنوان پادکست های سالم معرفی کنم. سالم اینجا منظورم سلامت در رفتار محتواییه. حالا در مورد پادکست های تاریخی نیمچه منبعی رفتیم، فکر کنم منظورم از سالم و ناسالم مشخص. توده ای از پادکست هایی که به نظر من رفتار سالم محتوایی ندارند و باید تغییر الگویی احتمالاً درشون اتفاق بیفته. چرا این گونه است باز میتونم بفهممش. به هر حال یه جایی از توضیحات دو درستی اشاره کردی که بخش بزرگی از پادکست هایی که امروز فعالن محصول یک انفجاری هستند در دوران کرونا، همچون خود کارگاه. یعنی خود کارگاه هم تو اوج کرونا، اوایل کرونا بود دیگه، اصلا خود کرونا در جهان یک. و توی اون برهه تو هر پادکستی میساختی یک توفیقی رو به دست می آوردی و خب از اون توده‌ای هم که ساخته شد البته که همشون باقی نمونده. به هر حال ما الان یه سری پادکست داریم که دارن تولید میکنن، یه سری مخاطب دارن و دو تا کاستی وجود داره در فضای پادکست فارسی. یکی سواد رسانه است و یکی سواد روایت. خب رسانه برای خودش یه ترم، باز یه مثلا رشته پرنسیپ دانشگاهی و آکادمیکه، میدونی. منم مدعی سواد و اشراف برش نیستم، ولی من میدونم که نمیدونم و میدونم کجاهاشو نمیدونم. راستش بخوای خیلی وقتا در گروه‌هایی که هست در حاشیه گفتگوها من فقط نظاره‌گرم، فقط در واقع یک پسیو یوزرم و فقط میخوام. آره این فهمه در واقع حداقلیه و البته میگم این در قامت نقد نیست تا توصیف وضع موجود. در واقع نکته دومم که روایت یا کمبود در واقع فن روایت یا سواد روایت، اینجا من اتفاقا همدلی بیشتری دارم. احساس میکنم که اولا به واسطه همون محدود بودن فضای محتوایی رسانه‌ایمون و الگووار بودن رسانه‌هایی که توی این عرصه داشتن کار میکردن که مشخصا دارین در مورد صدا و سیما حرف میزنی، 4-5-6 ساله که رسانه‌های مستقل با کیفیتی پدید آمدن و احتمالاً کم کمک رفته این تیکه هم هممون داریم یاد میگیریم، هممون داریم. مثلا چند ساله که کتاب در عرصه نریتیو اصلا تو به فارسی ترجمه شده، میدونی 2-3 چند تایی هم بیشتر نیست، نشر اطرافیک تو در آورده. میدونی همه چیمون به همه چیمون میاد دیگه. فضای حرفه‌ای نیست. میدونم حرفه‌ای به لحاظ پروداکشنی شاید بعضا نه اونم نشده دید من. خیلی کم. به این پادکست های ایده محور همچون رادیو مرز ما چند تا داریم واقعا. پادکست هایی که ایده قابل توضیح داره که آقا این پادکست این تمایز رو داره با بقیه. هیچ خلاقیتی ما در فرم نداریم. بابا حتی مخاطب یه جوری باهات رفتار میکنه که جلوی خلاقیت به خرج دادنت هم میگیره. مثلا اینتروهای ما رو دیدی؟ بله. من میام کل اتفاقی توی اون گفتگو 2 ساعت افتاده رو
تو 2 دقیقه میگم که مخاطب با ذهن باز بره. ولی باورت میشه دائم دارم در موردش فیدبک منفی میگیرم از تولید کننده تا مخاطب، که به خاطر اینکه همه چی رو داری لو میدی ما دیگه آتشی نداریم بریم بشنویم یا ببینیم. میفهم چی میگی. خلاصه که بازیه رو بر خود چطوری میبینی میلاد؟ بازی پادکست، چون من و تو از این جنسیم که کار اصلیمون که این نی، پادکستر هم خودمون رو نمیبینیم. بذار اینجوری سوال پاسخ بدم. برای من واقعا فان بوده تا همین الان که مقابل تو نشستم. خودم بهش میگم عیاشی حلال. یعنی برام واقعا خوشایندی داره هر کاری که برای کارگاه میکنم، از انجام خود گفتگو، از تدوینش، از دیستریبیوشنش، از فیدبک خوندنش، از تعاملاتی که لازم داره. یعنی هیچ بخشی از این مسیره نیست که بگم برام نامطلوبه یا مقداری حتی مطلوبیتش کمتره. و بعد از 170 اپیزود هنوز با شوق میشینم به تدوین، با شوق میشینم به گفتگو. و برام عجیبه راستش، یعنی کمتر پدیده‌ای در زندگی من وجود داشته که مثلا توی این بازه 5 ساله 6 ساله از شعف انجامش کاسته نشه. میدونی چی میخوام بگم؟ خیلی برای خودم. حالا طبیعتا توی اپیزودهای شعف بالاتره و باز برای خودم این رو ارزش قلمداد میکنم که خوشایندیش به واسطه میوه های پسینیش نیست که چند نفر ببینن، چند نفر لایک کنن، چقدر پول در بیاره. اونا هم خوشحال کننده است در جای خودشا، ولی خود این فلوه برام خیلی خوشایندیده. ولی تصمیم گرفتم که کم کمک بیام و خودم رو پادکستر هم بشناسم، نه فقط اون. وقتی که اینو بردارم، وقتی که انگار که یک مسئولیتی رو دارم میپذیرم و به فراخور پذیرش و مسئولیت بعد حالا یه تسکای دیگه ای رو هم واسه خودم قائل باشم که احتمالاً به خروجی بهتری منجر میشه. تصور میکنم من خیلی آدم خوش شانسی بودم و هستم که تونستم این کار رو بکنم و ادامهش بدم و با آدمای درست درمونی توی این مسیر بیام جلو و خیلی جاهای زندگیم تاثیرهای مستقیم و غیر مستقیمی داشته. لذا از یک بازی و کار حاشیه‌ای و یک عیاشی حلال بدل شده به یک شکلی از کار جدی. کماکان کار مهم قلمدادش نمی‌کنم با اون توضیحی که در مورد کار مهم دادم، ولی برام کار جدیه، جزئی از زیست منه. میدونی اگر بخوام بگم مثلا یه کوچولو دورتر دارم چی میبینمش، به جد سفت اینجا میخوام بایستم که کارگاه رو هیچ وقت کسب و کار فرض نکنم. یعنی کارگاه رو به مثابه یک بیزنس نبینم، چون اونجا باید با قواعد دیگری احتمالاً باهاش مواجهه کنم. که کارگاه برای من امیدوارم بتونم تا همیشه یک رسانه کوچک شخصی فرضش کنم، ولی مترصد اینم که بتونم پیرامونش اشکال متفاوتی از کسب و کار رو پدید بیارم یا مشارکت کنم در کسب و کارهای دیگری. یعنی یه کار ویژه‌ای که برای خودم تعریف کردم، تو هم میدونم این بازیه رو زیاد مرور میکنی پادکست‌های دیگر رو، جهان بیرون و حتی بیشتر از من. خیلی مترصد اینم که بتونم به قدر توان و سهم و فهم و سواد خودم مدلی که یک کوچولو روش نقد کردیم که خیلی همگن شده، خیلی شبیه به هم شده، خیلی در خود مانده شده رو یک کوچولو وسعت بدیم. میدونی حتی اگر که دارم اسپانسری رو معرفی میکنم، شکل معرفیشو تغییر بدم. اگر که قرار مانیتایزش بکنم که میخوام مانیتایزش بکنم، با روش‌های مرسوم متداولی که احتمالاً خیلی هم فیدبک درست و درمونی نداره و اون بازی برنده رو نمیسازه، برم به سمت تجربه کردن مدل‌های دیگری، تجربه‌ای که الزاماً از جنس اختراع دوباره چرخ نیست، مدل‌هایی که در جهان تست شده، آزمون شده، جواب پس داده، فقط ما باید بیاریمش خورده به شکل خودمون درش بیاریم. یه بخشش فکر کنم به خاطر اینکه پر از یادگیریه بیشتر هم داره. آره واقعا، آره تهییج میکنه و قلقلک میده دیگه. آره و راستش یه کوچولو هم این حس رو دارم که دارم نزدیک میشم به اون نقطه‌ای که حالا من میتونم گیو بک تو کامیونیتی کنم. من خیلی از علی بندری یاد گرفتم، خیلی از مرزی رسولی یاد گرفتم، خیلی از آقای سفاریان پور یاد گرفتم. میدونی خیال میکنم یه چیزای امروز در من نه به واسطه یه تالنت و مثلا مهارت خاصی، به واسطه پرکاریه، اینکه تو 170 بار یه کاری رو انجام بدی، حالا هر کاری احتمالاً یه چیزایی در تو پدید میاد. فکر میکنم الان اونجایی هستم که یه کوچولو بتونم گیو بک کنم، چیزایی که از آدمای دیگه گرفتم و به سعی و سهم خودم در واقع برگردونم. و چیزی هم که در واقع اینجا دوست دارم بگم اینه که با وجود همه نقدایی که به نظرم به این کامیونیتی وارده و چقدر خوب که آدمای دیگه هم بیان نقد کنن و در موردش خود این به نظرم بشه موضوعی برای گفتمان و گفتمان سازی، خیلی هم کامیونیتی شریفیه
خیلی کوچولو کوچولو رشد کرده، خیلی اثرگذار بوده. شاید خورده وزن اضافه دادن باشه، ولی من فکر میکنم که اگر ما بخوایم در یک صحنه رو خورده بازتر ببینیم، من فکر میکنم که تغییر اجتماعی تو مملکت ما اگر که عوامل مختلفی برشون اثر بگذارند و ما مردمانی با زیست بهتری بشویم، با هر تغییری در هر نقطه‌ای، پادکست ها درش سهم دارن. نه پادکست من، نه پادکست تو، نه پادکست دغدغه ایران، نه پادکست مثلا ایکس و ایگرگ و زد، همه اینها در کنار هم دیگه من فکر میکنم به بلوغ شنیداری ما دارن کمک میکنن و دم هممون گرم. خلاصه که دستت درد نکنه، بریم سمت جنبندی. بریم. من برام مسئله بود که ببینم چی شد که وارد فاز پادکست گفتگو محور شدی. خوشبختانه لطف کردی قصهشو برام تعریف کردی. پرسش داشتم فوزیلیم گل کرده و ببینم چه تغییر و تحولاتی درت اتفاق افتاده، چه چیزهایی توش قلقلکت داده، چه آموزه هایی برای تو داشته. در مورد اونا صحبت کردیم، در مورد نگاهت به خود محتواه که دنبال چه چیزی از تولید هستی، در مورد متدایی که توی گفتگو، توی دعوت کردن مهمان برای خودت داری. در مورد این موضوعات هم مفصل جدی گپ زدیم. در مورد خود صنعت پادکست مروری داشتیم، گپ و گفت داشتیم ببینیم چه اتفاقی افتاده، در آینده چه اتفاقی خواهد افتاد. در مورد مدل‌های درآمدزایی که توی پادکست وجود داره صحبت به میون اومد. در مورد ارزش‌های شخصی که خودتو داشتی برای اینکه این کار رو ادامه بدی، اون دانش و مهارتی که برای گفتگو کننده بهتر شدن تجربه کردی، یاد گرفتی، برای خودت در نظر داشتی، در مورد اونا هم با هم دیگه صحبت کردی. چیزی هست که بخوای در موردش صحبت کنی و پیش نیومده و مسیر گفتگومون به اون سمت نرفته که الان در موردش صحبت کنی؟ الان که داشتیم مرور می‌کردیم که چقدر حرف زدیم، ان شاءالله که لابلاش چیزایی به درد بخوری هم باشه. من 2 تا موضوع هست که دوست دارم روش تأکیدی بگذارم. یکی حرفی که انقدر تکرار شده و انقدر همگانی گفتن که به شعار بدل شده و وقتی هم که یه چیزی انگ شعار به خودش میگیره انگار از اهمیت ساقط میشه، در حالی که باید برعکس بشه و اون اهمیت استمراره. خیلی میگم حرف تکراری از این نظراتی که همگان میدانن، ولی منم میخوام یکی از اون بی‌نهایتی باشم که در موردش گفتم و یادآوریش هم به نظر مفیده هر چقدر تکراری شده. آره من این چند وقته حتما که تو هم زیاد با این پرسش مواجه شدی که آدمو کمک خواستن، من همیشه با خوشحالی سعی کردم اونقدری که میفهمم اول و هم یک پرفکشنیسمی دارن روی که دوربین چی باشه، میکروفون چی باشه، صدا چجوری باشه و اینا. من همیشه پرسش یعنی توضیح یا درخواستم حتی اینه که آقا اصلا این فردا شروع کن، حتما که چند اپیزود اول تو قرار زباله باشه. خب این در مورد پادکست خودم صادقانه همینه، یعنی کیفیت صدا اصلا همه چیز اشتباهه، بد نیست، اشتباهه، میدونی حتی شکل پرسشگری خودم اشتباهه. چند باری تا الان وسوسه شدم که پاک کنم مثلا 20 اپیزود اولم راستشو بخوای، یعنی انقدر که بدن واقعا به احترام اون میهمان و لطفی که داشته این کارو حالا نکردم. امیدوارم که دوستان الان نرم بشنونش. ولی من اگر اون روز شروع نمی‌کردم احتمالاً ادامه پیدا نمی‌خوام بگم الان در نقطه اختتام این مسیرم، ولی این روند رشد تدریجی رو خودم دارم می‌بینم و از یک نقطه‌ای به بعد بود که تو می‌فهمی که آها اصلا رشد بدون حرکت اصلا میسر نیست. ارتقای کیفیت بدون وجود اون نقطه آغازینه اصلا قابل حصول نیست، حداقل توی این مدیوم، توی این عرصه. موضوع دوم باز اینو در مورد مثلا یوتیوب رو انداختن، روی اینستاگرام کار کردن، اینا نمیتونم بگم چون بلدش نیستم، بازی من نیست. ولی در مورد پادکست یه چیزی که هر از گاهی این ور اون ور میبینم و اینا چه در مورد عدد و رقم و تومن و درآمد و جنبه اقتصادی قصه است. من میفهمم که میشه با یک لطایف الحیل روی یوتیوب شروع کرد با ایده درآمدزایی و به نتیجه هم رسید. توی پادکست به واسطه اینکه ما داریم در مورد یک مدیومی صحبت میکنیم که بسیار شخصیه و تا به اون نقطه نرسه هیچ ما به ازایی نخواهد داشت از هیچ منظری، چه اقتصادی و چه غیر. تصورم اینه که کسی که میخواد پادکست درست بکنه خیلی پیش و بیش از این که پادکست ساز باشه باید پادکست شنو بوده باشه. یه جمله من دارم از معلم بزرگوارم آقای محمد چرمشیر، اون که میخواد بنویسه باید اونقدری خونده باشه، اونقدری ریخته باشه واژه و کلمه و گزاره و عبارت در ذهن خودش که از یک جایی از زمان به بعد دیگه فعل نوشتن براش امری اختیاری نیست و اون خودش میپاچه بیرون، از یه جای خودش پیدا میکنه و عرضه میشه.
من حداقل اینطور فکر میکنم. فرض من اینه که امری نیست که تو امروز تصمیم بگیری فردا شروع کنی به ساختنش. هیچ ایرادی نداره ها تو بیای تجربهش کنی. من میخوام بگم که یه جایی گفتی که اون سرخوردگی پدید نیاد. اگر با محرکی شبیه به این که من میخوام یه پادکستی درست بکنم بشم مثلا رختکن بازنده های ثانی و اون فرم رو میبینم، اون عدد و رقماشو میبینم و چشمم برق میزنه و با اون محرک میخوام بیام، احتمال سرخوردگی خیلی زیاده. و همین خیلی من خوش گذشت و انشالله که من 2 سوال آخرم بپرسم. به رسم همیشه کوزی کورنرت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین نسخه خودتو داری تجربه میکنی؟ من گفتم وقتی که کلاس 3 و 4 ابتدایی بودم به واسطه شغل بابا رفتیم یه شهر دیگری. بابا رئیس شعبه بانکی بود، خونه ما بالای اون شعبه بود و توی شهری که هیچ قرابتی به لحاظ زبانی، فرهنگی، اجتماعی، اقلیمی، مذهبی، حتی هیچی به شهر زادگاه من و تهران نداشت. اون خونه یک پله‌ای می‌خورد میرفت بالا و زیر این پله خالی بود. اون زیر من یه دونه پشتی گذاشته بودم، یه فرش انداخته بودم و به واسطه این که با بچه‌های همسن و سال خودم هیچ ارتباطی نمیتونستم بگیرم چون اصلا به زبان دیگری حرف میزنم و توی اون سن من این رو یک کاستی در خودم میفهمیدم. فکر میکردم که من یه باگی دارم، میدونی، نسبت به پیرام. بابا اون سال یک جعبه کتاب 1001 شب برای من خرید. حالا قصهش طولانیه که سری اومده بود 1001 شب برای کودکان، کتاب باریکی بود. کوزی کورنر من در اون سالیان این بود که واقعا در طول 24 ساعت توی تابستون مخصوصا 16-17 ساعت اون زیر پلهه بودم و نه از فرهیخت معابی، از جبر روزگار و اینکه آلترناتیو دیگری نداشتم 1001 شب و ژول ورن و اینا می‌خوندم. از اون روز تا الان که 36 سالم شده، خونه‌های مختلف با خانواده، تنها هر جایی که زندگی کردم یه جای اینجوری دارم تو خونم، جایی که توش کتاب میخونم و اینم فقط خودم میدونم. یعنی تو الان بیای تو خونه من متوجهش من نمیشم. کجاست، هیچ ویژگی ظاهری نداره اونجا، ولی گوشه کاناپه 3 نفره سمت راست من اگر که تو بیای بشینی اونجا من یه خورده مکدر میشم. یعنی اگر که واقعا جای منه. آفرین. یعنی به شکل ذهنی اینجوری هم که اگر که یه مهمونی میاد خونه خودم سری میرم اونجا میشینم که مثلا یه چیزی میذارم که اونجا نشین. آره خیلی برام جالب بود که اینو یه جایی تعریف کنم. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ امیرحسین روشناس تقدیم کنم. امیرحسین میهمان من بود در کارگاه 1 سال پیش تقریبا. من نمیشناختم امیرحسینو و با یک توییتی از اون مواجه شدم که متن توییت این بود که جواب آزمایش اخیر سرطانم اومد و استیج 3 و اینطور که دکترها میگن من 1 ماه دیگه بیشتر زنده نیستم. زیر توییت هم مثلا 200-300 تا کامنت اومده بود و همه داشتن، یکی میگفت چای نبات بخور، یکی میگفت مثلا برو پیش انرژی درمانگر، همه به یک سعی داشتن. مثلا من تا اینجای قصه برام عجیب نبود، شکل پاسخ دادن این آدم برام خیلی عجیب بود که با همه با مهربانی داشت تعامل میکرد که مرسی از پیشنهادتون ولی به این علت نه. من خشمگین کرد راستشو بخوای. بهش پیام دادم که به همین رو بهش گفتم من خشمگین شدم از شکل مواجهه تو و بیا در موردش حرف بزنیم تو کارگاه. بزرگوار ایران هم نبود، کانادا بود و یه ارتباط شغلی اما با هم دیگه داشتیم توی فضا کار می‌کردیم. با چند روزی تأخیر جواب داد که ببخشید من بیمارستان بودم نمیتونستم جواب بدم و بیا بشینیم حرف بزنیم و یه گفتگویی هم رکورد شد و گفتگو منتشر شد و امیرحسین توی همون گفتگو اینجوری بود که ببین بنا به گفته دکترا من مثلا 2 هفته پیش بعد به رحمت خدا میرفتم و هنوزم اینجام. با یک نگاه خیلی منطقی داشت به مسئله امید نگاه میکرد و توی اون مقطع زندگی من بنا به دلایل خیلی شرایط امیدواری رو تجربه نمی‌کردم و فکر می‌کنم 3 ماه بعدش از دنیا رفت. اصلا از این مدل‌ها نیستم که بخوام مثلا خیلی برخورد ماه عسل طوری داشته باشم و اشک درآروشم و اینا. توی لحظاتی که دیدی تو انگار دیگه همه چی رو سرت آوار و خرابه، خیلی رندوم یاد یک تک جمله از اون آدم میافتم توی اون گفتگو. برای من تبلور امیدوارانه زیستن شد امیرحسین روشناس واقعا و یادش گرامی و طبق اون چیزی که خودش میگفت این شکل نگاهش به زندگی رو موهبت ابتلاش به سرطان توصیف میکرد و این رو باز من تو ادبیات آدمای زیادی که به این درد دچار میشن دیدم. واقعا در لحظه که تو گفتی به ذهنم اومد و اصلا ایده‌ای نداشتم که قراره این سوالو بپرسی. یادش گرامی. مرسی واقعا که به کوزی کورنر اومدی. خیلی مزه داد به من. منم خیلی خوشگل. دمت گرم.
همونطور که دارید می‌بینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. نماینده ما بشید برای معرفی کردن کوزی کورنر. کوزی کورنر رو به چند تا از اطرافیانتون، به دوستان نزدیکتون که فکر می‌کنید میتونه براشون مفید و جالب باشه پیشنهاد بدید. مراقب خودت باش. به زودی می‌بینمت. Cold now.